بعد از انقلاب ساختار میمونه، سازه میمونه، نرم افزار میره، تفکر میره، مدیره که اونجا رو میگردونده که غیر ایرانی میره. بوده. ما میمونیم و حوزمون. امیدرضا کاظمی، مشاور توسعه کسب و کار در صنعت گردشگری و میهمان نوازی، پژوهشگر و فعال فرهنگی، میهمان این قسمت از پادکست تصویری کوزی کورنر. شدیداً دوست داریم تجربه رو مال خودمون بکنیم. یعنی حتی تجربه پیتزا ناپولیتن رو بیایم مال خودمون بکنیم، به سبک خودمون خوشمزه ترش بکنیم. این تفاوت جنبش ها و اتفاقات به خاطر این بوده که خورده فرهنگا فرق داشته. جای با جای ایران میرفتی داخلش میدیدی جزئیات متفاوته. حالا من میخوام ببینم آدمی که رفته اونجا خواسته کسب و کاری رو راه بندازه، خواسته مدیریت کنه، یه چیز جدیدی رو بازآفرینی میکرده، به چه چیزهایی داشته نگاه میکرده. استاندارد تعریفش کمینه است، اندازه اون کنمش و ما دوچار استاندارد کردن شدیم، دوچار استاندارد کردن کیفیتمون شدیم. انگار ذات بوتیک هتل اینه که کانسپچوال باشه. استاندارد نمیتونیم براش تعریف کنیم که، چون ذاتش اینه که خلاقانه باشه، کانسپچوال باشه. پس اینو باید بذاریمش کنار. و ما مبتلاییم به استاندارد کردن چیزهایی که استاندارد پذیر نیستن. همه چی انگار داره تغییر میکنه، ولی تغییرات انقدر ریز ریز و کوچیک کوچیکه ما خودمون رو باش داریم تطبیق میدیم و متوجهش نیستیم که داره چه پیش میاد. پس چرا انقدر سخت میگرفتیم؟ چرا باید یک کاری رو بکنیم که نمیدونیم پاسخش چیه و ما میشیم مقلد کورکورانه یک موضوع؟ قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی، بد نیست با هم یه چند ثانیه گپ بزنیم. همونطور که بعد تا حالا متوجه شده باشید، ما روش جدیدی رو برای اپیزودهایی که داریم تولید میکنیم پیش گرفتیم. دنبال اینیم که ماجراجویی‌های خودمون رو خیلی موضوعی تر بکنیم. برای مثال توی گفتگوم با امیدرضا دنبال این هستم تا ببینم چه اتفاقی داره توی صنعت مهمان نوازی، صنعت سفر، گردشگری و حتی بومگردی رخ میده. توی این موضوعات کنار ما قرار بگیرید، تماشا کنید، به بقیه هم حتی پیشنهادش بدید. حتی اگر فکر میکنید موضوعات جذاب و جالبی به ذهنتون میرسه، از طریق مسیر تلگرامی مستقیم که به تازگی راه اندازی کردیم با ما در ارتباط باشید. سوالاتتون رو برام بفرستید، پیشنهاداتتون رو برام ارسال کنید، بهمون خط بدید. ما دنبال اینیم که ارتباطمون با شما رو عمیق‌تر کنیم، حرفتون رو بشنویم و بتونیم به صورت مستقیم توی خروجی کارمون اجراش کنیم. بریم ببینیم با امیدرضا در مورد چه موضوعاتی گپ زدیم. بعد از اون میبینمتون. چطوری خوبم مرسی. تو رو میبینم خوشحال‌تر و قربونت. دمت گرم، ممنونم که دعوتم قبول کردی کوزی کورنر اومدی. دعوتت. فدای تو. من چند تا نکته وجود داره که گفتم پاش بیای در موردش با هم دیگه صحبت کنی. خودم یه ذره عقب که وای میسم نگاه میکنم میبینم که توی 10-12 سال اخیر کلی اتفاقهای جالبی داره تو حوزه سفر، گردشگری و از اونور مهمان نوازی توی ایران اتفاق میفته. چه زمانی این برای من برجسته تر شد؟ دوستانم که از خارج برمیگشتن میومدن برای یه مدت کوتاهی سفر، حتی با فاصله 6 ماهه 1 ساله، هی میگفتن چقدر عوض شده. این تجربه رستوران رفتن چقدر عوض شده. تجربه سفر داخلی از این شهر به اون شهر رفتنه، خود مردم، همه چی انگار داره تغییر میکنه، ولی تغییرات انقدر ریز ریز و کوچیک کوچیکه ما خودمون رو باش داریم تطبیق میدیم و متوجهش نیستیم که داره چه پیش میاد. این موضوع اصلی باعث شد تو به عنوان یکی از چهره‌های شناخته شده توی این صنعت دعوت کنم تا بیای با هم بشینیم گپ بزنیم. خیلی از بیزنس‌ها و کسب و کارهایی که توی این حوزه داره راه میفته، وقتی میریم جلوتر متوجه میشیم به عنوان مشاور کنارشون بودی. بوتیک هتل ها رو یک زمانی از اون دورانی که مثلا آمریا رو داشتی مدیریت میکردی
و بعدش که اومدی بیرون کامل انگار یه فرهنگی و رواج دادی. تو کل ایران شروع شد این اتفاقا افتادن. توی طراحی منو رستوران و کافه ها من دارم میبینم صحبت که میشه فلانی مشاوره داده بهمون. به من بگو آیا این حسی که من دارم، حالا به عنوان کسی که خودت توی میدون در حال طراحی، در حال اجرایی، در حال پیش بردنی، درسته؟ آیا اتفاقات خاصی داره میفته؟ فکر می‌کنم حست دیگه گویاست و اتفاق افتاده و این اتفاق جاریه و میتونم بگم این اتفاق شاید الان تو این 10 دهه میتونیم بگیم که گل کرد. این نبودش که این دهه اتفاق افتاده باشه یا محدود به این دوره خاص باشه. یک جریانی بوده که خیلی زیرپوستی، خیلی آروم، خیلی آهسته در ابعاد فرهنگی، اجتماعی جاری بود و اتفاقای خیلی زیادی اتفاقا از سال 91 به بعد انگار اومد این رو هی هولش داد و یک جایی کمک کرد که به نقطه اوجش برسه. قطعا برجام یکی از نقطه‌هایی بودش که به نظر من به خصوص اون امیدی که وارد جامعه شد و نسل اتفاقا بچهای دهه 60 متولد دهه 60 و اواخر دهه 50 امیدی که بهشون داده شد موجب شد که انگار تمام این تجاربی که توی اون چند دهه تو جریان تحصیلشون، تو جریان کارشون، تو جریان تعاملاتشون و این باز شدن حد اقلی رفت و آمد تونستن کسب بکنن، اونجا به ثمر بشینه، یک جوونهایی بزنه که این جوونه‌ها به قولی الان یک رنگ و بوی دیگه ای داره. اون دوره به خاطر الان ما میوه‌شو داریم میبینیم. الان داره میوه ها کم کم میرسه. یعنی داری میگی دونه ها مثلا از دهه 80 من به نظرم از همون دهه 60 و خیلی‌هاش واقعا دهه 60 حتی بله و خیلی‌هاش من معتقدم که خیلی قبل‌تر زمینه مساعد شده بود، یعنی بستره فراهم شده بود. در یه ذره دقیق‌تر در توضیح بدی دوران متوجه پهلوی بشم. قطعا موضوعاتی از جنس صنعت گردشگری و تعاملات در واقع بیرونی نسبت به یک جامعه درونگرایی مثل ایران ادبیاتش خیلی مطرح بود و اتفاقا ایجاد شده بود. یعنی اصلا بحث گردشگری به معنی واقعی صنعت گردشگری مشخصا از اون دهه اتفاق افتاد، یعنی دهه‌ای که از حاکمیت پهلوی اتفاق افتاد. ما متاسفانه خب به دلیل هم انقلاب، هم پیامدهای بعد از انقلاب، هم جنگ و موارد چنینی انگار فریز شد، خیلی چیزها فریز شد و ما در یه درگیر خود و در خود ماندگی رو دوچار شدیم. ولی اتفاقا همون جریان هم موجب شد که یک موضوعات و یک فعالیت‌های داخلی اتفاق بیفته. مثلا در مورد همین موضوع اقامتی که گفتی و حالا بوتیک هتلی که الان ما میشناسیم و خیلی داره توسعه پیدا میکنه، میتونم بگم از اواخر دهه 60 و اوایل دهه 70 چند تا نهضت در کنار همدیگه شروع کردن به فعالیت کردن. یکی در کاشان و توسط یک کسی مثل آقای محلوجی اتفاق افتاد که ایشون بودن وزیر صنعت و معدن و آقای رفسنجانی بودن و به قولی از محل حالا قدرتی که داشتن تونستن یک تسهیلاتی رو برای خانه‌های تاریخی شهر کاشان ایجاد بکنن و کمک بکنن خونه‌ها از تخریب و نابودی نجات پیدا بکنه. یعنی یک خونه مثل آمری‌ها محصول اون ده هست که نجات پیدا کرد و جریان چه روی کردی صرفا بریم مثلا احیا کنیم یا کاربری جدید براش تعریف و بعدش کنیم؟ کاربری بوده. یعنی اول بحث اون زمان نیت این نبوده که مثلا کاری کنن اینو بیارن وارد چرخه گردشگری کنن. میگم چند تا نهضت بوده. این نهضت‌ها اول به این فکر میکنن که ما چجوری زنده بمونیم، انگار این ساختار کشور، شهرها و بوم رو سر پا نگه داریم. حالا اون جریان نوسازی آخر پهلوی که راه افتاده بود اگه اشتباه نکنم دهه 40 استارت خورد دیگه که گفتم ما باید بریم صنعتی شدن، ایران رو ظاهرش رو تغییر بدیم. دیگه رها شد خیلی از اون داستانا. آره بیان حالا واقعیتش میگم از اون دوران خیلی اطلاعات عجیبی ندارم بتونم بدم، ولی نکته‌ای که هست ما موضوع مرمت عمده یا گسترده‌ای رو حداقل من نمیشناسم که توی اون دوران پیش رفته باشه یا یک جریان کلی بوده باشه، یک جریانات مثلا اجتماعی، مثلا بحث جشن هنر شیراز خودش موجب خیلی اتفاقات خوب در شهر شد، یا اصلا اصفهان یکی از دلایلی که این اصفهان رو امروز داریم اتفاقا همون رویکرد گردشگری بود که موجب شد که ما ویترینی رو به نام اصفهان با شرایط مناسبی برای گردشگر پذیری فراهم بکنیم و جراید، روزنامه‌های مقاله بسیار جالب هست، حالا حتما خاصی برات میفرستم در مورد اینه که
اصفهانی ها رو بیاد در واقع بهشون انگیزه بده با روی کرده اون چیزی که اصفهان و مردم اصفهان اون دوره نسبت بهش حساس بودن و اونم آبروه. یعنی توی یک مقاله دائما تکرار میکنه، یعنی مجموعه مقالاتی توی شماره مختلف روزنامه‌های محلی اصفهان که مردم اصفهانی آبرومون رفت که شیرازی اومد دید و مثلا اینجا کثیف بود، خارجی اومد دید و اینطوری بود. و حتی اصفهان انقدر پرقدرت جلو میره که از آوای جلب سیاحان هم جلوتر میزن، از خود شاه میتونه یک تسهیلاتی رو بگیره برای مرمت اون دوره. یعنی ما اون مرمت رو به این شکل توی شهرهای مقصدمون خیلی خوب داشتیم، ولی در خدمت گردشگری بوده. یعنی میخوام اینطوری بهتون بگم. بعد از اون کانتری برندینگی که سر جشن‌های 2500 سال اتفاق میفته، پروژه میدونی چی بوده؟ که کاملا برنامه‌ریزی شده بوده کانتری برندینگ کنن، ایران رو توی کل دنیا سرشناس کنن به واسطه حالا اون جشن‌ها. برای همین اصلا میرن سراغ تاریخ 2500 ساله، چون ما مثلا 7000 8000 سال شاهنشاهی داشتیم، ولی اون رو نگه می‌دارن به خاطر اینکه به قول معروف میک سنس می‌کرده، برای اونا قابل فهم بوده. دیگه خودت استاد برندینگی، ببین انگار اون اورنسی که ما باید ایجاد می‌کردیم در دوره پهلوی از منظر اینکه ایران رو این تعامله رو بتونه داشته باشه با دنیا، حالا بعد از داستان‌هایی که تو جریان مدرنیسم دوره قاجار اتفاق میفته و اولین به قولی محصل‌ها از ایران میرن کشورهای دیگه فنون رو یاد میگیرن و برمیگردن شروع میکنن توسعه دادن خیلی از صنایع، قاعدتاً این تعامله انگار توسعه‌اش در دوره پهلوی خیلی بیشتر میشه و اتفاقا منظر گردشگری اینجا در دوره پهلوی و اتفاقا از بعد از اون جریانات خیلی پررنگ‌تر میشه و اورنس اونجا انجام میشه. حالا یه قسمتی هم میتونیم بگیم پوزیشن هم شده، یعنی ما افرادی رو داشتیم که مأموریت‌های مختلفی رو به دلیل شرکتی که در ایران به عنوان نماینده درش حضور داشتن، یا اصلا صنعت نفتی که ما داشتیم از گذشته تا حالا پیمانکارایی که بودن یا کسایی که اونجا کار میکردن، خب خیلی مثلا شهر آبادان و شهر جنوبی ما خیلی تعاملات گسترده‌ای با انگلستان و کشور اروپایی داشتن و این جریانه که رفت و آمد و ما داشتیم بوده. حالا یک صنعت گردشگری به اضافه رویکردهای هنری، احیا و افرادی مثل آقای کیوان خسروانی، ایشون برای من خیلی شخصیت جالبی دارن، بخاطر اینکه اولین اقامتگاه به سبک سنتی ایران رو ایشون در دهه 40 و توی ناین، شهر ناین به صورت خصوصی یعنی نه در واقع فکر می‌کنم اون زمان زیر مجموعه جلب سیاحان بوده، الان هم زیر مجموعه هتل جهانگردی به حساب میاد. ولی خب نسبت به حالا به بوتیک هتل‌های دیگر ببینیدش مثلا میگید خب الان چی شد و اینها، ولی در زمان خودش بسیار تفکر جالبی بوده و رویکرد ایشون هم خیلی باز جالبه، از هنر بر اومده و اون جریان تعاملی که با مردم سیستان و بلوچستان داشته بابت اون سوزندوزی هایی که بابت به قولی طراحی لباسشون داشته و بعد ایشون توی جشن ها میاد کمک میکنه و میخوام بهتون بگم که افراد مثل این استاد بزرگوار که اتفاقا از ایران میرن تحصیل میکنن، بعد اتفاقا فکر میکنم مدرک آخرشون حتی در حوزه احیا و مرمت بود تا اونجا که خارج از ایران، یعنی رفته بله و بعد برمیگردن تو جشن ها کمک میکنن اینها و این که ما داشته آماده میشونیم اتفاقا ناینی باشیم و پذیرایی بکنیم. نرفته معماری میلانو بیاره تو ناین، میاد از خانه فاطمی ناین الگو برداری میکنه برای ساخت و معماری و تبدیلش میکنه به یک مهمانسرا. این نکته‌ای که گفتی، تعریف که من از بوتیک هتل دارم اینه که برای تو خلق تجربه جدید بکنه. حالا اون تجربه ممکنه مثلا یه کانسپتی داشته باشه یا بره به سمت این که توی همون فضای بومی تو رو وصل کنه به جریان‌های فرهنگی، خورده فرهنگای اون منطقه، عادتاش، رسوماتش. برای همین خیلی از لحاظ معماری، از لحاظ حتی مدل چیدمان، وسایلی که استفاده شده داره وفادار میمونه به جایی که هست ساخته شده. درست دارم میگم؟ ببین یکی از تعاریف بوتیک هتل میتونه این باشه، ولی الزامی به وفاداری در مفهوم کلانش که مثلا بومی باشه نیست، به خودش نداره. یعنی این مفهوم انقدر این مفهوم به نظر من خلاق و چابکه که اصلا یکی از به نظر شاید این دلایلش اینه که تعهدش نسبت به
فرد و تجربه است. این که الزاما من بگم به زیست بوم و این. البته این از یه منظری. حالا من قطعا برمیگردم یه توضیح میدم. چون بوتیک هتل یک راه حل بازاریابی بوده. خب الان داریم جواب خودمون رو میدیم دیگه، بس استاندارد نمیتونیم براش تعریف کنیم که، چون ذاتش اینه که خلاقانه باشه، کانسپچوال باشه. پس اینو باید بذاریم کنار. و ما مبتلاییم به استاندارد کردن چیزهایی که استاندارد پذیر نیستن. یعنی خلاقیت رو بهش استاندارد بزنیم که این خلاقیت نیست، میشه خلاقیت من استاندارد کننده، استاندارد ساز. این جریان قاعدتاً یک موضوع و بستر مشترک بین ما ایرانی‌ها و جریانی که در خارج از ایران میفهمنش و انجامش میدن و اتفاقاً نقاط مشابه زیادی داره و ما به این دلیل که مشابهت‌های خیلی زیادی داشته انگار اومدیم وام گرفتیمش. بعد داریم هر چیزی که نزدیکه رو میگیم اینم بوتیک‌ها، بوتیک هتل‌ها، و این واژه‌ها رو ما متأسفانه از این واژه زیاد استفاده کردیم. همونطور که الان ما بوتیک رو اگر بگیم فکر می‌کنم 1001 موضوع مختلف از انواع و اقسام مغازه‌ها در شهرستان و روستا و همه جا تو ذهنمون میاد که با مفهوم کلان بوتیک در دنیا خیلی فاصله ممکنه داشته باشه. چی همون مفهوم؟ ببین بوتیک خب یه کلمه فرانسه است و معنای در واقع مغازه. به عنوان مفهوم قابل فهم برای اروپاگردها معلوم بوده که اگر میخوام برم بوتیک معمولاً در قالب لباس یا چیزهایی که طراحی میشه، خیلی ممکنه که خاص طراحی بشه، محدود و لیمیتد طراحی بشه و فصلی هم طراحی بشه. یعنی انگار محدودیت ها بهش جذابیت میده و این جذابیت هم قاعدتاً بهش قیمت و ارزشش رو میبره بالا و معمولاً هم گفتم برای نیچ مارکت و گروه خاصیه. و توی دهه 80 توی امریکا بعد از حالا جریان به قولی هتل‌های استاندارد کلانی که در امریکا و بعد خارج از امریکا توسعه پیدا میکنه، دو تا جریان تقریبا میتونم بگم همزمان، حالا اینکه این از اون وامدار بوده یا اون از این وامدار بوده، یکی در نیویورک و یکی در سان فرانسیسکو اتفاق میفته. هر دوی اینها جنبش بوده. میتونم بگم یک راه حل یا بیزینس مدل در حوزه اقامتی که توی سان فرانسیسکو آقای کیمتون به عنوان یک بانکدار بازنشسته بعد از سفرهای خیلی زیادش به اروپا تصمیم میگیره که بیاد و توی امریکا کاری شبیه تجربه‌ای که در انگلستان داشته و اون هوم استی هایی که میرفته، یه خونه‌ای بوده و یه خانواده‌ای بوده، اتاق‌های جدا بودن، یه نشیمنی داشته، بغل شومینه میشستن، شب مثلا با هم گپ و گفت میکردن یا دور یک میز غذا میخوردن و این حس صمیمانه و نزدیک رو بتونه در واقع توی امریکا به روشی انگار بیاد بازتاب بدش. همزمان شاید مثلا با 1-2 سال اختلاف دو شریک در حوزه هنر و اتفاقاً کلاب‌های باشگاه‌های شبانه بعد از یک شکست تجاری آی روبل و شریگر اینها تصمیم میگیرن که بیان یک تجربه جدیدی رو بعد از زندانی که میرن و ورشکستگی و فکر کنم بخاطر مالیات بود دوچارش میشن انجام بدن و اون هم گرفتن یک ساختمون. اینا تو نیویورک؟ تو نیویورک یک ساختمون رو میگیرن. اول دهه 80 در 83 و 4 و یه جنبش هنری اون زمان اتفاق میفته، 79 شکل میگیره و اوجش روی اواسط دهه 80 که آرتیستا توی همین کلابا با هم شروع میکنن آشنا شدن و اصلا زیست هنری شکل میگیره. حالا یه سری کرک هاوس و این داستانا هم بوده که گروهی زندگی میکردن. اصلا همونه. بعد نتیجهش هم این میشه. استودیو 54 یکی از محصولات اون دوره است در نیویورک که اینها صاحبین استودیو 54. چقدر جالب. بعد بی‌محابای باز، یعنی میخوام همینو بگم، اون دهه ترسناک ایدز که دقیقاً یه خروجی همون، اصلا یکی از این شرکا از ایدز میمیره. یعنی دیگه به هر حال حاصل همین قضیه است. و نکته جالبی که اتفاقا به فرمایش شما برمیگرده، فیلیپ استارک به عنوان یکی از معروف‌ترین معماران و طراح‌های واقعاً معاصر هم اون استودیو رو تأسیس داشته و هم اولین هتل این شرکا رو به نام هتل مورگان در نیویورک میاد طراحی میکنه. یه طراحی خیلی مدرن جالب با اتاق‌های خیلی کوچیک، یعنی برخلاف هتل‌های اون استایل بوهویی که اون دوست داشتن 100% مدرن، یعنی میاد چهارخونه‌های خیلی آوانگارد جالب میاد توی فضا استفاده میکنه. این هتل دیگه الان البته وجود نداره. البته جفت گروه‌هایی که من دارم صحبت میکنم جفتشون واگذار شدن، یعنی فروختن سهام‌ها رو، اصلا هتل‌های اتفاقا زنجیره‌ای اومدن خریدنشون. یعنی هتل‌های زنجیره‌ای به ارزش
این تجارب کاستومایز و چی میگن فردی رسیدن و اومدن اتفاقا چیز که تملک کرد. سرتو در نیارم اینه که اونها انگار میرن نیویورک استایل، یعنی میشن نیویورکر. اینها میشن یک کانسپتی که اونور خیلی بی‌محابا آوانگارد، باز و رو به برونگرای بیش از حد و مثلا توی لابیش برم داره بار رو تعریف میکنه. مثلا این سبکی که امروز اینطوری نبوده. اون طرف مثلا توی آی کیمتون میادش برای اینکه تجربه رو بسازه به این مسئله فکر میکنه، خونه کنه. آره، میگه که من یک هتل قدیمی رو باید رینوویت کنم و با چیدمان و دکوراسیون تغییرات میده و هدفش home away from the home بوده، خانه ای به دور از خانه به قولی. و نکته جالبی که اتفاقا فکر میکنم حالا تو ایران ما بیشتر گرفتیمش اینه که میاد میگه ارزش خوابیدن با خوردن و میل کردن و مزه کردنه. پس میاد یک رستوران با مالکیت شف رو جز اولین هتل هایی بوده که میاد اصلا ایشون ابداع میکنه اگه اشتباه نکنم که رستورانش میشه مقصد تست کردن و تجربه غذا در سان فرانسیسکو. انگار آدم ها می اومدن اون هتل که برن اون رستوران و غذا رو تست بکنن و شفش رو ببینن و تجربه بکنن و این دوتا استایل کنار هم دیگه پیش میره. حالا نکته که میخواستم بهش برسم اینجا بوده، اینا زمانی که تو حوزه بازاریابی و فروش میخواستم بگن فرق ما با هتل های زنجیره‌ای چیه. جالب این روایت مشترکه که هم اونا میگن ما برای اول بار گفتم، اینوریا میگن ما برای اول بار گفتیم. نه که میگم که فروش زنجیره‌ای میدونید چیه، بوتیک هم میدونید چیه. تفاوت. ما بوتیکیم. خب یعنی این شد که در واقع واژه بوتیک چسبید به هتل برای اینکه بیاد از بعد بتونه خودش یه جای دیگه ای پوزیشن کنه. بگه من این پوزیشنم و اینم و این بهش در واقع چسبید. و اون طرف توی نیویورک اتفاق جالب‌تر که افتاد با توجه به اینکه نیویورک به لایف استایل مدرن بسیار شبیه‌تر و نزدیک‌تر بود و همین الان فکر می‌کنم جزء شهرهایی که به قول توی این موضوع پیشروه. موضوع لایف استایل هتل ها رو شروع می‌کنن توسعه دادن و لایف استایل هتل ها بعداً مرج میشه با بوتیک هتل ها. یعنی ما دیگه الان مثلا یه انجمنی داریم بوتیک اند لایف استایل لیدرز اسوسییشن، یعنی در واقع این دوتا انقدر در هم تنیده است که اینا هر چند وقت یه بار میان یک کاتگوری و یک طبقه بندی از بوتیک هتل ها ارائه میدن که مثلا کلاسیک بوتیک هتل داریم الان، بعد مثلا هیستوریک بوتیک هتل هم داریم، یعنی مثلا آمری ها اگه بخواد تو کاتگوری مثلا هیستوریک ها، ولی مثلا کلاسیکا مثلا ممکن حنای تهران ما مثلا توی زمره مثلا کلاسیک ها مثلا بیشتر بگنجه. حالا مثال عرض میکنم چون انقدر مقوله های متفاوتی هست مثلا ممکنه یک بوتیک هتل توی دو تا مقوله بگنجه. انقدر موضوع خلاقه که سال به سال عوض میشه، یعنی حتی اونا هم مقید به نیستن که کاتگوری اینه، مثل هشتگه. پس یه مروری کنیم. یعنی داره میگه که شروع این اتفاقات از دهه 40-50 ورود مسافرای خارجی به ایران با سرمایه‌گذاری هایی که هتل‌های زنجیره‌ای، کسب و کارهای غیر ایرانی تو ایران انجام دادن و اومدن مدیریت سفر و مدیریت حتی گردشگر آوردن رو تو ایران دست گرفتن شروع شد. در کنارش جنبش‌هایی هم خارج از ایران داشت شکل می‌گرفت، مثل مثال‌هایی که زدی، و یک سری از این آدم‌هایی که تحصیل کرده اون خارج بودن یا تجربه کرده بودن اومدن شروع کردن زیرساخت‌ها رو فراهم کردن برای اینکه بتونن در کنار اون تجربه بین‌المللی که خود خارجی‌ها مهمان رو می آوردن و بهشون میدادن، هتل زنجیره‌ای منظورمه، بیان اون طعم سفر ایرانی و زندگی ایرانی رو به اون خارجی‌ها نشون بدن. انقلاب میشه، یک وقفه‌ای درش شکل میگیره به واسطه اینکه بعدش هم جنگ طولانی مدتی هم بوده دیگه، مسافر نمیاد. از اوایل دهه 70 دوباره یک جریانی شروع میشه زنده شدن، اون نقطه‌ای که اون زمان گذاشته شده رو برداره و ادامه بده و نتیجهش الان این شده که اون جنبش ها اومده ایرانیزه شده و توی دهه 80 توسعه پیدا کرده، دهه 90 شروع کرده میوه دادن. به من میگی این جریان هایی که درونی اتفاق افتاده از چه جنسه؟ چون خیلی در مورد این که اونها خیلی خلاقانه اومدن تجربه سفری که مثلا تو انگلستان طرف داشته و رفته خودش رو بخشی از یک خانواده دیده و حس خونه بودن رو تجربه کرده،
تو سان فرانسیسکو شروع کرده کار کردن. اون 2 نفری که مثلا تو نیویورک اسپوردی آدمایی بودن که تو سین هنری اونجا بودن، برای همین رفتن یک فضایی و مختص به اون زمان، اون آدم‌ها، اون شخصیت‌ها، کسایی که تو نیویورک داشتن رفت آمد می‌کردن، توی دورانی که آرتیست میومد تو نیویورک منفجر میشد، تبدیل به ستاره بین‌المللی میشد. اون فضا رو برای اونا فراهم کردن. تو ایران چه اتفاقی افتاده؟ فکر کنم ناخواسته با گفتیم گلداد و میوه داد، ولی واقعا گلداد و میوه داده. انگار تمام این جریاناتی که ما گفتیم بسترش انگار فراهم بود از زیرساختایی که در دوره پهلوی گذاشته شد و وجود داشت. و اتفاقا اون بزرگانی که واقعا همه بزرگان ما هستن و توی اون دوران شروع کردن و حاضر شدن و فعالیت کردن با سازمان جلب سیاحان و بعد خلاص سرمایه‌گذاری‌های خصوصی توی شهرهای گردشگرپذیر غالب ما، این بستر ذهنی وجود داشت، ادبیات جاری بود. صرفاً یک وقفه اتفاق افتاد از این جنس که انگار این شریانه یک جایی بسته شد، این ارتباطه بسته شد. قاعدتاً موضوع رسانه ایران رو بردش گذاشت توی یک حاشیه‌ای که گره خوردش با جنگ و ناآرامی و انقلاب و گروگانگیری و اینها. و الان این نکته جالبی نظر من جلب کرد تو صحبتت. اون موقع تصمیم گیری یا اتفاقات حاکمیتی بوده، حاکمیت باید لید می‌کرده. خب همین مدیریت ارشدش رو اونها داشتن انجام میدادن، ولی الان کاملا چرخیده. و حالا تصحیح هم کنه، شاید تو بیشتر در جریانی، من چیزی که دارم میبینم شخصیت‌های کوچیک بخش خصوصی این کار رو داره پیش میبره. جذابیتش هم همینه و فکر میکنم پایداریش هم به خاطر همینه. اصلا فکر میکنم نکته روی اینجاست که ما پیشروتر شدیم نسبت به تفکرات تمرکزگرای حاکمیت. این رو هم ما وامدار دوره پهلوی بودیم. یعنی در دوران پهلوی تمرکزگرایی توسعه پیدا کرد. یعنی انگار ما از مدیریت‌های غیر متمرکز در به قولی هر اقلیم و هر دیار وارد یک جریان متمرکز تصمیم گیری بر کل شدیم. در صورتی که ما نسبت، یعنی منی که در مرکزم هر چقدر عالم باشم، به پیچیدگی‌های سرزمین و طبعی مثل ایران و طبع ایرانی چقدر مگه میتونم اشراف داشته باشم؟ یعنی ما درگیر محدوده‌های و حداقل‌های ساختارمندی شده بودیم که پذیرفته بودیم. از کجا؟ چقدر جالب داری میگی. از به قول انگار ساختاری که درش درس خونده بودیم. اگر من امریکا درس خونده بودم از اونجا آورده بودم، اگر فرانسه درس خونده بودم از فرانسه آورده بودم. انگار اینو میذاشتم تو کیفم، میآوردم همه چیز رو، هر چقدرم بزرگون میخواستم اندازه اون کنمش. یعنی استاندارد تعریفش کمینه است و ما دوچار استاندارد کردن شدیم، دوچار استاندارد کردن کیفیتمون شدیم، تعاملاتمون شدیم. این رو من به عنوان یک شاگرد کوچیک گردشگری که حداقل تو این سالها تلاش کردم یاد بگیرم دارم میگم. و بعد از دوره پهلوی انگار ما در حاکمیت جمهوری اسلامی اومدیم چیزی رو برداشتیم که مثل سایه افلاطونیه. ما اومدیم گفتیم که این سایه چه شکلیه، در صورتی که خود فیله رو ندیدیمش. شروع کردیم نسبت به اون قضاوت‌های استانداردگونه‌مون و حالا محدودم شدیم. می‌خوایم در حوزه گردشگری، حالا ما تمام صحبتی که می‌کنم در حوزه گردشگریه که تجربهشو دارم، داریم مقیاسمون رو در مورد سایه میگیم. هتل‌ها اینطوری میشن، هتل‌های بزرگی میاد سرمایه‌گذاریش میشه، هایت و هیلتون و خیلی از اینها میان در ایران، در واقع مثلا یه دونه تو اصفهان داره، یه دونه تو تهران داره. بعد از انقلاب ساختار میمونه، ساز میمونه، نرم افزار میره، تفکر میره، مدیره که اونجا رو میگردونده که غیر ایرانی میره. بوده. ما میمونیم و حوزمون و یک کشوری که دچار جریانات پرچالشی که شاید سفر و گردشگری به اون سبک قبح داره و اتفاقا منفیه. و نکته بعدی اینه که اگرم نداشت چقدر مگه مسلط بودیم و چقدر مگر مدیرانی که توانایی چرخوندنش رو داشتن حضور داشتن. یعنی انگار یک بود سخت افزاریمون و بود نرم افزاریمون انگار این ارتباطش کاملا از هم جدا شد و ما بودیم با یک سفینه‌ای که رانندگی کردن و یا پشت نشستن بلد نبودیم و تلاش کردیم این رو به سبک خودمون تعریفش بکنیم. حالا بماند که قسمت اعظم اینها دست نهادهای حاکمیتی افتاد. بنیاد شهید، بنیاد مستضعفین، بنیاد شهید و اینها که هنوزم خیلی از اینها تحت به قول تملک اونهاست. تصور بکنید حالا از اونجا به بعد ما می‌خوایم اینو برونیم،
انگاری که من موبایل امروزم مثلا اگر چه میدونم 15 یا 16 دارمش و 40 سال افتخار میکنم که موبایلم ببین مثلا اپ 16 در صورتی که الان مثلا آیفون 20 سال دیگه نمیدونم آیفون چند نمره مثلا 30 اومده. خب ولی هنوز رو هم بعد اینو آپدیت نمی‌کنیم. چرا؟ فکر می‌کنم به این دلیل که انگار ما گردشگری مدرن رو استخدام کردیم. ببین یه نکته خیلی جالبی صحبتت داره. اصلا فکر کنم علت این که خیلی سرعت گرفت همه چی بعد از اینکه به یه ثباتی رسیدیم همین باشه. اشاره داشتی که اومدن کسایی که رفته بودن تحصیل کرده بودن همون استانداردها همون مدل‌ها رو خواستن بیان تو ایران پیاده سازی کنن بدون اینکه درونیش کرده باشن، بدون اینکه نگاه کرده باشن چه اتفاقی قراره بیفته، مردم‌ها یا پذیرشش رو دارن ندارن. اومدن استاندارد کردن دیگه، همون چیزی که تو غرب داشت اتفاق میافتاد و اینجا پیاده کنن. مثلا سپاه دانش شروع کردن از تهران، یکی رو فرستادن بندرعباس، معلمه رو بندرعباس فرستادن تبریز، از تبریز فرستادن چه می‌دونم مشهد، هی شروع کردن این مدلی پخش کردن. یا حتی بعد از اینکه ژاندارمری اگر اشتباه نکنم راه اندازی شد و شروع کردن پاسگاه زدن، باز دوباره همین قاطی کردن این آدم‌هایی که پیشینه‌های مختلف داشتن، خروجی بود که کند کرده بود همه چیو، چون بافت بومی پذیرش آدم‌های جدید با یه فرهنگ دیگه و یک زبان دیگه و یک بک‌گراند دیگه رو نداشت. توی همین سپاه دانش 15 سال داشته فعالیت می‌کرده، کمتر از 1.5 میلیون نفر تونستن باسواد بشن. ولی بعد از انقلاب میبینی همون جریان اسمش عوض میشه نهضت سوادآموزی و میره سمت اینکه فعالیت داوطلبانه باشه و توی مثلا 58 تا 68 که 8 سالش ما درگیر جنگ مستقیم بودیم نزدیک 8 میلیون نفر باسواد میشن. این رو داری میگی که توی فضای گردشگری هم این اتفاق براش افتاده. اون مدیرها رفتن دیگه، کسی نیست که کار رو انجام بده. آدم‌ها میان توی یه بازه زمانی مثلا 10-12 سال آزمون خطاها رو انجام میدن تا یک سری آدم کننده‌ای شکل میگیره که دیگه اونها رو مدل خودمون دارن پیش میبرن. آره ببین من توی اصلاح بکنم، شاید تکمیل بکنم، انگار یه تعداد آدمی که همش از خودشون تو تمام دورانی که اونا بودن میپرسیدن آخه چرا. یعنی فکر میکنم ما در دهه 60 های تجربه خیلی داریم، مثلا فلان این کارو میکنه آخه چرا، اینطوری نماز بخون آخه چرا، اینطوری مثلا برو مدرسه آخه چرا. فکر میکنم یکی از معضلات فرهنگی ما این بود که همینی که هست بود. آره هنوزم هست. ولی چرای وجود ما در کنه به قولی ذهن و خواسته ما بوده، یعنی حداقل یکی از نقاط محرک من نوعی از بس چرا داشتم بود و از بس همینی که هست بود، چه در حوزه مذهب، چه در حوزه رفتارهای تعاملات اجتماعی، چه هر حوزه دیگه. حالا من صحبت‌ها و بحث قبلی رو یه تکمیل بکنم، به نظرم یه ریشه‌ای باز قدیمی‌تر داره، اونم از جنس دنیای مدرن و تعامل ایران با دنیای مدرن بوده که این خب خیلی ریشه تاریخی داره، از جنس دوره قاجاره. اگر مدرن رو بحث معاصر شدن به سبک غربی بدونیم، انگار این جریان نرم افزار معاصریت غربی رو ما هی خواستیم بپذیریم و هی به شکل اون در بیایم و در انطباقش با بستر ایرانیمون همیشه دوچار چالش بودیم، چون سرعت اونور خیلی بالا بود، به قولی ساختارمندی و اتفاقاً نگاه غالب طبعی مثل طبعهای شکارگر به قول ما مهندس بهشتی، خب همیشه تکلیفش مشخصه. این طبع اگر غلبه نمی کرد که جنگل ها و طبیعتی که در اروپا زندگی می کرد در طول تاریخ غالب می شد و اونها اصلا امکان ادامه زیست پیدا نمی کردن، پس باید غلبه می کردن بر طبیعت و این غلبه کردن جز با استاندارد کردن و شاخصه‌بندی کردن و با اقتدار ممکن نبود و این مسئله موجب میشه که استانداردها رو بتونن از قلعه هاشون فراتر به استعمار و مستعمرات خودشون بس بدن، وگرنه هیچ فکر میکنم هیچ طبعی به اندازه طبع شکارگر و حالا که اروپا و امریکا اینها باشه نداریم. مثلا شرق خاور دور به قولی که باز اینم یه نقد دیگه، چون ما از منظر اونا داریم میگیم خاور دور، کدومشون کجا رو استعمار کرده؟ یعنی یا مثلا ما خودمون درگیر این همه موضوع در طول تاریخ بودیم، کی ما رو
تلاش میکرده به قولی به عنوان مستعمره قبول بکنه. حالا فکرشو بکنید یک طبع آرومی مثل ایرانی که همش در حال تعامله. حالا شاردن خیلی در صحبتاش جالب به کار میبره، مثلا ایرانی ها ترجیح میدن سخت نگیرن، هی مثلا آروم میکنن، یه جای استفاده میکنه تنبلن، ولی خب به هر حال این از جنسه که خب ما جایی که باید کار میکردیم، این از رندی به قولی فرهنگی ما. این موضوع مدرن شدن به سبک غربی بوده و سرعت بالای اون و اتفاقا سرعت پایین ما در پذیرش به دلیل وجود یا حضور ما در این سرزمین عدم انطباق‌هایی رو به وجود می آورده. ما همیشه در تنش بودیم بین پذیرش مدرن شدن یا بروز شدن، معاصر شدن به سبک غربی، و به مرور زمان یاد گرفتیم که اون مدرن شدن یا به معاصریت غربی رو بیایم تعریف خودمون رو بدیم و اتفاقا در این تعریف و تعامل گفتمان انجام بدیم، نه الزاماً پذیرش این موضوع. اتفاقاتی که در حوزه گردشگری افتاد به نظر من گویای این موضوعه. یعنی ما معاصریت غربی رو، سخت افزار و نرم افزار رو جفتش رو استخدام کردیم. حالا بابت سازه پول دادیم و خریدیم، ولی بابت نرم افزار و مدیریت و موضوعات نرم افزاری استخدام کردیم. با استاندارد خودمون رو ساختیم. به مرور زمان در دوره در واقع 40 ساله‌ای که حداقل ما توش بزرگ شدیم، این ارتباطه که حداقل یا فکر کنم یه 20 سال کاملا شکست. اواسط دهه 70 دوباره ارتباطاتی در حوزه گردشگری برقرار شد از دوره خاتمی. آره یه دور گفتگو تمدن. آره. و از اون دوران پای گردشگر به ایران باز شد و انگار اساتید قدیم ما، کارمندای هتل‌های قدیم بودن، اینها یه بار بازآموزی شدن توی کشور اروپایی، حالا مثلا امریکا بود و شروع کردن توی بازآموزی در کشور اروپایی. حداقل من محصول اون اساتیدم، یعنی من حاصل به قولی همون دوره‌ای هستم که در دهه 70 دبیرستان یا هنرستان هتلداری در ایران پایه گذاشته شد، ولی باز با اون روی کرد که بیایم استاندارد اونا شیم. یعنی مثلا من تا شاید 10 سال پیش قالب ذهنیم استاندارد کردن هتل بود. مثلا میگفتم مثلا هنرستان هتلداری داشت. آره داریم هنوزم. برای گروه هتل‌های زیر مجموعه بنیاد مستضعفان اومدش، ببین و چیز بود، مثلا آزادی و استقلال و انقلاب و اینها در تهران و حتی شهرستان دیگه هم چیزای مختلف هست. برای اینکه مدیران آینده هتل‌ها رو پرورش بدن اومدن هنرستان و در کنارش دانشکده هتلداری که این اتفاق افتاده. فکر می‌کنم دهه 70، فکر کنم 74 75. چقدر جالب که من ورودی 79 اون هنرستان هستم. ماها در واقع اصلا رو رفتیم پرورش پیدا بکنیم زیر دست همون اساتید و دوستانی که اتفاقا اون بزرگان دوران پهلوی کارمندان هتل بودن توی اون دهه. یعنی اون استاندارد غربی رو تجربه کردن. آره. بعد حالا اومدن رفتم بیروزم شدم، بعد ایرانیزش کردن، حالا دارن آموزش میدن، تلاش کردن آموزش بدن. و خب چه تفاوتی داشت؟ یعنی بر من سوال اینه که اون یه استاندارد بین‌المللی وجود داشته، ما حالا اومدیم استاندارد خاص خودمون رو هم توسعه دادیم. آیا اومدیم نگاه کردیم به اون بستر مثلا مهمان نوازی ایرانی و یه سری المان‌ها رو واردش کردیم، یا نه اومدیم گفتیم مثلا باید فلان رفتار ایرانی رو ما ببریم سمت استاندارد اونوری؟ بذار اینطوری پاسخ بدم که مهمان نوازی ایرانی آداب داره، آدابم ریشش در ادبه. مهمان نوازی مدرن اصول داره. پس ما تصمیم گرفتیم که اصول رو دوباره بازخوانی کنیم و باز آموزی کنیم و قاعدتاً باید انتظارمون همون باشه دیگه، اصول رو تکرار کنیم. مخاطب میگه آداب و اصول مگه یکی نی؟ ببین اصول همینی که هسته، یعنی نباید از این به قولی شما بگذری یا کوتاه بیای، یعنی یک چیز استواره. ولی آداب وابسته است به فرد مقابل، یعنی یک جریان اینتراکتیوه بین من قاعدتا مؤدب و کسی که در مقابل من قرار میگیره و این به قولی جریان بسیار انسانی، پویا، چابک و وابسته به کیستی من و مخاطبمه. چقدر جالب. در صورتی که در مورد اصول اینطوری نیست. اصول پذیرایی اینه، به این خاطره که اتیکت یک رستوران رو رعایت نکنید بیرونت میکنن. خب ما قطعا اینو شنیدید، مثلا اگر من با کت شلوار وارد بعضی از رستوران‌های فاین داینینگ نشم اصلا اجازه ورود بهم نمیدن، ولی اینکه مثلا من رزروم داشته باشم. جنیفر لوپز بود اخیراً در استانبول رفته بود
توی یکی از خیابون‌های معروف که برندهای لوکس دنیا هستن وارد یک فروشگاه بشه و به خاطر، اگر اشتباه نکنم، به خاطر رزرو نداشتن، به خاطر اصولشون راه ندادن، بعد رزرو می‌کردی بس برو بیرون. بعداً فهمیدن خانم لوپز، دویدن دنبال خانم لوپز که خانم لوپز رو برگردونه و ایشون گفتن نه من رفتم دیگه. این نکته این بود که ما انگار باز در خدمت این بودیم که روش فرانسوی سرویس فرانسوی رو یاد بگیریم، سرویس روسی رو یاد بگیریم. اصول هتلداری اینه، از چپ و راست باید این کارو بکنیم و چون اصل اینه ولا غیر. و واقعا یکی از به قول درس‌های سخت ما همین بود که بشقاب از راست ببریم، چپ ببریم و کجا ببریم که مثلا خدا رو خوش بیاد. بعد میرفتیم سر کار، میگیم مثلا میز چسبیده به دیوار، من راست که نداره و چیکار کنم؟ بعد اون قشنگ هنگ می‌کردیم، بعد چیکار کنیم؟ بعد مجبور بودیم بیایم اینو به قول یه جوری خلاقانه رفعش بکنیم. ولی واقعا همین بودش که اصول صرفاً محدود میشد به من انگار سرویس دهنده، در صورتی که این اصول وابسته به بسترم بود. یعنی معمارمون هم باید میدونست یا طراح میزمون هم باید اینو میدونست، نه منی که فقط میخوام سرویس بدم. به این خاطر به مرور زمان کم رنگ شد، بی رنگ شد و بعد گم شد این اصول، چون مشتری دیگه نداشت. انگار نیازهای انسان سازنده اونها بود و نیازهای انسان مدرن هم دائما عوض شده و بعد سوشال مدیا، اینترنت و اینها به ما فهمون که سخت میگیریم. این ظاهرا اونورم دیگه اینو نمیبینن، ظاهرا فقط رفته تو تشریفات و ظاهرا رفته صرفا مجالس دیپلماتیک این اتفاق میفته. پس اونجا انگار دوباره سوال امثال منی بود، چرا انقدر سخت میگرفتیم؟ چرا باید یک کاری رو بکنیم که نمیدونیم پاسخش چیه و ما میشیم مقلد کورکورانه یک موضوع؟ خیلی طولانی. نه اتفاقا خیلی نکته جالب و عالی رو داری میگی. من کامل دارم متوجه میشم که وقتی داریم میگیم که یک جریانی شکل گرفته، مسیره چه مدلی بوده. رفتیم شروع کردیم چیزی که بهمون گفتن دیکته کردن رو تکرار کردن، دیدیم جواب نداده و از اون ور دیکته کننده ای هم بالا سرمون نبوده. حالا فرصت و فضای این رو که آزمون و خطا داشته باشیم برای خودمون پیدا کردیم. بعد چون تو فرهنگمون آداب داشتیم، آدابمون هم داشته بهمون دیکته میکرده ولی میگفته آقا با همه نباید این کارو بکنی. یه اصول اخلاقی داری که نگاه کن ببین طرف مقابلت تو کدوم یکی از این فضا قرار میگیره، باهاش شروع کن به صورت زنده پیش ببر، یه کار تعاملی باهاش بکن. حالا اونو آوردیم تو دل کسب و کارهایی که بچه‌هایی رو آموزش دادیم برای اینکه برن اونها رو راه اندازی کنن، مدیریت کنن، کار اجرایی رو دست بگیرن. این جریان یه دست الان نیست. چیزی که تو داری تعریف میکنی باید اینطوری میشد که همه چی یک شکل می بود. یعنی تجربه‌ای که توی یزد آدم‌ها می‌داشتن، بس اون اصوله. آره باید یکی میشد با تجربه‌ای که تو کاشان بود، با بوشهر، با چه میدونم قشم، با شمال. ولی این اتفاق امروز نیفتاده. یعنی این آدم‌هایی هم که توی یک سیستم پرورش پیدا کردن و بعد رفتن شروع کردن پیش بردن اون صنعت و اون مسیر، هر کدوم راه خودشون رو انگار رفتن. این وسط دوباره چه اتفاقی افتاده؟ هم جذابیت اصلا داستان امروز ایران همینه. ببین حالا من یه نکته هم دوباره برگردم به صحبت قبلی، این که آداب پروروندنیه، چه دیکته قشنگه. شدنی نیست. به خاطر چی میگم؟ اگر کسی بخواد مؤدب باشه با تحکیم مادر مؤدب نمیشه. مادر بالا سرش باشه مؤدبه اون بچه. مادر که مثلا چشم مادر رو دور ببینه میزنه تو سر دوستش. یا مثلا ممکنه زبون درازی بکنه به یه نفر. پس مادر با دیکته یا تحکم نتونسته بچه‌ش رو مؤدب کنه. انگار مؤدب بودنه یه قسمتش وابسته به ادب مادر بوده یا ادب کسی که پرورشش میده بوده. موضوعی نبوده که یه شبه بشه. باید اون پرورش دهنده قبلا پرورونده شده باشه تا بتونه بپرورونه. پس من با کتاب آداب معاشرت نمیتونم پدر خوب، مادر خوب یا به قول یه مربی خوبی باشم. باید خودم انگار پاس کرده باشم و تو وجودم تو رفتارم نشسته باشه. شده باشه قشنگ. پس این انگار وابسته است به موضوعی به نام زمان. یعنی انگار من اصلا پروروندن وابسته است به وقت، یعنی یه ذره فراتر از زمانه.
یعنی چون زمان ساعت یعنی یک قرارداد بین من و شما، ولی وقت مثل وقت سعد یعنی زمانی که به حال موجب سعادت میشه. حالا اونا میگفتن منجما که باید مثلا کواکب تو این جایگاه و این شرایط باشن، ولی واقعیت اینه که وقت زمان نیست. مثلا وقت خوب اتفاقا زمانیه که ممکنه همین مجلس من و شماست، چون حال این معاشرت حالمون رو خوب میکنه. پس وقت سعده این تعامل. پس وقت یک چیزی فراتره، یک چیز حسیه. پس این پروروندن انگار وابسته است به این که من باید در شرایط خوب آمادگی پذیرش رو ایجاد بکنم و زمان بدم میوه بده، مثل باغبونیه. یعنی بسترش رو ایجاد بکنم، دونه رو بکارم، زمان بذارم، کمکش کنم، مراقبش باشم. یه جایی من نمیتونم کمکش کنم گیاه به قول بلند شه، دراز بشه، بعد متناسب با زمان صبر بکنم. یعنی انگار در وقت صبر هم نهادینه است، ولی در اصول اینطوری نیست. مثلا دوره کوتاه آموزش X مثلا ببین خودش داره نقض میکنه داستانو. دوره مدیریت فشرده، آره مثلا فشردهش هم میخوای تازه بکنی. این انگار ما داریم اون وقت رو، اون صبر رو، اون پرورش رو ایگنور میکنیم و موضوعی رو به نام آموزش میذاریم در ارجحیت و جلوی داستان، در صورتی که انگار این موضوع وابسته است به اینکه بستره با پرورش که در دل خودشون صبر رو داشت ایجاد میشد و بعد مهارت بهش داده میشد. برعکس الان برعکس اتفاق میفته و برای ما نمیذاره تهنشین بشه دیگه. این در واقع اینطوریه. نکته خیلی مهم، حالا خیلی جالبه، اون دوران ما مصاحبه داشتیم هنرستانمون برای ورودمون، دانشگاهمون هم همین بود، مصاحبه داشتیم که اساتید مثلا ممکن بود رد بشه. یعنی دقیقاً که اصلا ما ظرفیت محدود بود، هم ظرفیت محدود بود، هم کسی رو که خارج از یعنی این روحیه رو نداشت تلاش می‌کردن نگیرن. و واقعا هنرستان گرونی هم بود. یعنی اون موقع یکی از گرونترین هنرستان‌های تهران بود. یعنی ما هنرستان که گرون نباید باشه. آره همیشه هنرستان بچهای تنبل گفتن میرن، قیمت بود و خب به طب خیلی تلاش کرده بودن که حتی مثلا دبیرستان‌های هتل، یعنی مجلس‌های هتلداری سوئیس رو الگو برداری کرده بودن. یعنی قشنگ ما به هنرستان سوئیسی داشتیم. واقعا جالب بود، خیلی دوران جالبی بود. ولی نکته اینه که در حال با اینکه این پرورشه یا این آمادگی روحی و شخصیتی انتظار میره، ولی خب خیلی از بچه‌ها، یعنی ما خیلی کم هستن از دوستانی که همکلاسی اون دوران ما بوده باشن الان تو صنعت مونده باشن. یعنی من فکر نمی‌کنم 50% هم نیستن. یعنی اینقدر ما ریزش متاسفانه داشتیم از تمام اون دوران و دوستانی که با ما بودن. چقدر آدمای تاثیرگذاری هستن همون تعدادی که موندن هستن. بچه‌ها خیلی تاثیرگذارن. امیر پارسا مثلا من می‌دونستم، امیر پارسا خودش یکی از بچه‌های هنرستان هتلداری بوده. البته بچه جدید هنرستان. بله. آره. امیر پارسا واقعا یکی از کسایی که من خودم بهش به قول میبالم. ما وابسته به اونیم. چون وابسته به اونیم، یعنی به طور کلی یک نکته اینه که اگر اونو پاس نکنیم جریان آموزش نمیشینه. نکته بعدی اینه که در طبع به قولی فرهنگ ما ایرانی‌ها خدمت کردن یک جای آره. الزاماً خدمت کردن شأن نداره. یعنی زمانی که حالا واژه‌شو بتونیم به سرویس چیز بکنیم. به این خاطر که این طرف خدمتکاره، یعنی داری مثلا ارزش میدی برای اینکه تأخیر کنی. در صورتی که مهمان نوازی ما در طول تاریخ انگار اینو به ما فرهنگمون، اگر باز اینجا فرهنگ رو اینجوری تعریف کنیم که فرهنگ ناشی از تعاملات تاریخی یک انسان با اون محیطی که درش هست، که این انگار توی شرایط اضطراری انگار این کده میاد رو. یعنی ما بی ادب و بی فرهنگی در شرایط اضطراری نباید به خرج بدیم اگر با فرهنگ باشه، چون فرهنگ انگار اومده در طول تاریخ عجین شده. حالا ادب هم به عنوان یکی از اون مقوله‌هایی که زیر مجموعه قضیه اتفاق میفته. زمانی که فرهنگ ما اونطوری میبینه داستان رو، ولی تعریف والاتری داره به اینکه ما مهمانخانه داریم، شاهنشین در خانه داریم، نه اینکه مهمانخانه الزاما به عنوان کسب و کار باشه. یعنی شاهنشین یا فضاهای بیرونی ما در معماری کویری ما انگار جایی است برای پذیرایی از مهمانهای خارج از خانه که به قولی حالا به دلیل محرمیت مرد خونه میشسته و به تام مهمون حیات بیرونیه. آره، و اونجا فقط نبوده غذا بخورن، اونجا اقامت هم میکردن. یعنی چرا خانه‌های احیان ما اینقدر اتاق زیاد داشتن که بتونن مهمانها رو بپذیرن. اینکه مثلا من الزاما برم یک جایی رو پول بدم بمونم به این شکلی که امروز هست دوا تعریف نشده بوده تو فرهنگ ما. یعنی میخوام بهتون بگم که انگار یک قسمتی بوده که شأن ما زمانی بالا میرفته که مهمان پذیری یا مهمان نوازیمون رو به جا بیاریم.
یعنی سفره‌ای که تک‌خوری بشه قبیح بوده. یعنی من اگر تنها میشستم دور سفره غذا میخوردم قبیح بوده. حالا نکتم اینه که این فرهنگ موضوع مهمان نوازی رو در پایداری نقش‌ها میدیده. یعنی میزبانی که همنشینی میکرده با میهمانی. درسته که شاید شأنش بالاتر بوده، بالا میشسته، ممکن شأنش پایین‌تر بوده، اتفاقا میومده میزبان پایین میشسته، اون فردی که شأن اجتماعی بالاتری داشته بالای سفره میشسته. این برابری و پایداری زمانی که جاش عوض میشه قاعدتا انگار ما خودمون رو گم میکنیم و مجبوریم یک چیزی رو بپذیریم که جذبمون نمیشه، جذب رفتارمون نمیشه. پس انگار مجبوریم لباس اونو تنمون کنیم. بعد من میشم لباس مدیر هتل رو تنم میکنم، میشم مدیر هتل، میزبانی نمیکنم، میشم یه آدم سفت شق و رق نچسبی که تو دفترش نشسته با کسایی که باهاش کار میکنن ارتباط داره، نه با مهمانانی که در واقع میان و میرن. یه داری میگی علت این که تنوع وجود داره و توی فضاهای مختلف رفتارها و خروجی‌های متفاوت داریم میبینیم به خاطر اینه که خود اون فضاها یک فرهنگی رو داشتن که اون فرهنگه خودش متفاوت بوده. چیزی که توی یزد داشته اتفاق میافتاده، رفتاری که چه میدونم صاحب خونه، میزبان نسبت به مهمانش داشته، کاملا جزئیاتش متفاوت بوده از اون چیزی که توی بوشهر بوده، از اون چیزی که تو تبریز داشته تجربه میشده. دیگه خودت معماری. آره اصلا فضاها دقیقاً این پاسخ رو داره من میگه، چون معماری در خدمت فرهنگه. بوشهر واقعا از بعد معماری و فرهنگ شهر جالبیه، اصلا این اقلیم جالبیه. معماریش هم مثل مردمش دریایی هن. مثلا این شهر کوچه داره، بنبست نداره، دیوارهای بلند، مبحث همسایگی، یعنی همسایگی همسایه، بله. که سایه بتونن بندازن هم، و این سیرکولاسیون هوایی که توی اون باف اتفاق میفته. یا مثلا کوچه‌های آشتی کنونی که ما در کاشان و یزد داریم. این چیه نمیدونم. باز به خاطر همین گرمای خیلی زیاد که باز بتونه این کوچه ها جریان هوا رو و باز سایه رو بتونه تعدیل کنه، یا ثبات هایی که ایجاد میشه. اینکه ما حتی اگر نتونیم اون سایه رو ایجاد کنیم، با ثبات بتونیم کوچه رو خنک کنیم، مطبوع بکنیمش. یا منظر اندرونی بیرونی در فرهنگ جنوب و بوشهر که رو طبقات تعریف میشه، یا منظر اندرونی بیرونی در شهرهای کویری ما، کرمان و کاشان و اصفهان و از یزد و اینها، یا حتی اصفهان هم البته ما یک قسمتش رو اینو داریم. یا نکته این که مثلا ما در شیراز بیرونی نداریم، خیلی جالبه. به خاطر حالا مهندس پارسایی خیلی قشنگ رو تعریف میکنن، خاطر که بیرونی یعنی فضای بیرونی در شهر شیراز باغ بوده، یعنی مهمان خاصش رو میبرده خارج از شهر باغ، جایی که هوا مطبوعه، به قولی درختای سرو و به قولی باغ هستش و اونجا میتونستن به قولی حس طبیعت و همنشینی رو به بهترین شکلش ببرن. پس در این تب من یه جور دیگه بار میام، یعنی از بود فرهنگی یک شکل و یک خصلت دیگه پیدا میکنم. پس از مهمانم هم شکل دیگه پذیرایی میکنم. یعنی مثلا یه نکته خیلی جالب در مورد فرهنگ قهوه خوری در شهر بوشهر وجود داره. بله. بوشهری ها حتی تو جاده داری میبینی بساط پنکه کنار جاده دارن قهوه بهت میفروشن. حالا یه چیز جالبی کاپیتان سفری اینو در واقع میگن که ایشون خب جزو محققان خیلی پرکار در حوزه نوشیدنی قهوه هستن به شکل بومی و بوشهری. خیلی من ایشون نمیشناسم. آره، ان شاءالله یه سفر بعد بوشهر هم بریم. بوشهر هستن. نکته که ایشون دارن این بود که قهوه سابی زمانی که میخواست یک فردی که تمول داره از بعد اجتماعی قهوه بخوره، قهوه رو در هاونی میکوبید. یعنی قهوه رو بعد از اون که تفت میداد، قهوه رو میریخت توی یک هاونی و این رو میکوبید. و این کوبیدن صرفا توی نبود، اینو میکوبید و بعد این چکشش، حالا نمیدونم خودش رو چه میگن، میزد به خود دیواره و این صدای مثل صدای ناقوس میده. اهالی محل میفهمن که توی اون خونه داره قهوه سابیده میشه و میدونستن وقت اینه که با هم بریم قهوه بخوریم. برای اینکه واقعا خب فرهنگ بوشهر انگار با محفل و همنشینی و همسفرگی و همصحبتی عجینه. ببینید چه چیز جالبی داره. حالا کی قهوه رو میسابید؟ خانم خونه. به قولی بر اهالی محل میفهمیدن که مثلا اون آقا یا هر کسی که توی اون خونه هستش داره قهوه، و درا قاعدتا رو به هم باز. اصلا فرهنگ قهوه خوری توی کویر ما یه جور دیگه است.
یا حتی تنوع غذاها هم یه جور دیگه است. پس من هم یه آدم دیگه ام، طبع من هم یه جور دیگه است. پس من شکل دیگه‌ای به سبک خودم مهمان نوازی میکنم. اگر قرار موضوعی وارد فرهنگ بشه، نمیتونه با در نظر گرفتن کیستی اون طبع و اون فرد یا اون اقلیم، اونم از جنس خدمات انسان محور که انسان با انسان در تماسه، اونم در حساس‌ترین نقطه شاید یک اتفاقی از جنس سفر یا از جنس دور شدن از جایی به نام خانه که مکان امن هر کسیه اتفاق بیفته. یه نکته‌ای که بر من وجود داره، چرا 100 سال پیش 120 سال پیش شروع کردن استاندارد سازی برای اینکه بتونن صادرش کنن، برای اینکه بتونن تو هر جایی پیادهش کنن. ولی ما این چیزی که الان داریم تعریف میکنیم که شهر به شهر با توجه به فرهنگی که داشته متفاوته، تکرار پذیری نداره. این رو چطوری میتونیم مدیریت کنیم؟ اصلا علاقه‌ای داریم؟ بحث خدمات منظورته؟ هم تو خدمات هم داریم میگیم استانداردهای جدیدی شکل گرفته و این جنبش هایی که وجود داره تفاوتشون نسبت به هم همینه. برای همین چند صدایی داریم که خیلی هم قشنگه. تو تجربه‌ای که تو کاشان داری با تجربه‌ای که تو یزد داری یک دست نیست، تو جزئیات کاملا متفاوته. من دارم به این فکر میکنم اگر پس فردا روز، چون داریم میگیم که هی داره این بار میوه توناژش بالاتر میره، دارن آدم‌های بیشتری تجربهش میکنن، قرار نیست که تا ابدا ما جزیره بمونیم و درهای کشور به روی گردشگر غیر ایرانی بسته باشه. اونا هم میان تجربه میکنن دیگه. حالا نکته اینه که اگر بخوایم این تجربه رو ببریم سمت این که صادرش کنیم، یه جورایی نشدنیه من فکر میکنم. یعنی اگر یک زمانی 2 نفر تو نیویورک، 1 نفر تو سان فرانسیسکو اومدن استاندارد جدیدی رو تعریف کردن و بعد تو کل دنیا پخش شده، ما این چیزی که داریم انقدر درونی شده و مال همون مجموعه حتی یا شهره، نمیتونیم روش مانور بدیم. یه خصلت جالب و عجیبی که ما ایرانی ها داریم، قدرت هاضمه بالامونه. واقعا ما ایرانی هاضمه بالا، هاضمه فرهنگی بالایی داریم و این رو یه روایتی هست، یه دوست خیلی خوبی دارم، رامتین شهرت، که نارتیتی رو دارن در یزد، در مورد پارسیان هند میگه. پارسیان ایرانی که میرن و در هند اول پذیرفته نمیشن، از کاری میکنن که تو چند صد سال زبان رسمی اون کشور فارسی میشه. یه اتفاقیه که میگه، اگر اشتباه باز امیدوارم تمثیل رو اشتباه نگم، ازش شیر و عسل یا شیر و شکر درخواست میکنه از اون حاکمی که اجازه ورود به قول ایرانی ها رو نمیده و اونا میگه باشه من اینو اجابت میکنم و اینو براتون میفرستم. این به قولی ایرانی اون چیز شیرین رو، حالا چه شکر بود یا عسل، میریزه توی اون شیر و حلش میکنه و بعد برش میگردونه به حاکم، میگه ببین ما اینطوری هستیم، شیرین ترتون میکنیم، ولی اصلا چیزی معلوم نمیشه. و من فکر میکنم خصلت ما این چه مسئله جالبیه. آره من فکر کنم مسئله خیلی خوب نگفتم، حالا نه صرفا بهانه‌ای باشه که برید دوستانی که میبینن یا گوش میکنن اینو یه جستجو بکنن. ولی من بیشتر منظر هضم و بعد حل شدنه. ما هیچ وقت خودمون رو و فرهنگ خودمون رو به هیچ جایی تحمیل نکردیم، ولی همیشه میزبان بودیم، چه مغول‌ها، چه عرب، چه حتی به قولی شاید بومی‌های ایران، آریایی‌ها رو که الان نمیتونیم بگیم که در واقع بومی و آریایی تفکیکش چطوری میشه یا اصلا این ژنه که یک جای دیگه است چی و چطوریه، ولی هر کی اومده انگار توی این منطقه فرهنگی ایرانی شده، حل شده. و اتفاقا رفتن ما بیرون از مرزهای ایران هم مساویه با حل کردن خودمون یا فرهنگمون در فرهنگ میزبانه. ما شیرینش میکنیم. لزومی نداره اینو بخوایم بریم تکرار کنیم. من فکر کنم پارسیان هند یه اتفاق بسیار جالب تاریخی و فرهنگی برای تک تک ما، یعنی ایرانی هایی که در دوران مختلف تحت فشار و ظلم بودن، با اون اعتقاد و دینی که داشتن مهاجرت میکنن به بهترین جای دنیا در اون زمان و همین کاری که امروز ما داریم انجام میدیم. نمیرن در واقع محل ایرانی‌ها درست کنن، چاینا تاون درست نمیکنن، در فرهنگ هند حل میشن و میشن پارسیان هند. زمانی که برمیگردن ایران، یعنی مثلا ماکنجی که برمیگرده در یزد
و کارهایی که برای بچه‌های زرتشتی یزدی انجام میده برای تحصیلشون، ساختمان سازیشون یا احیاء زرتشت، یعنی احیاء دین زرتشت و اون چیزهایی که تلاش میکنه یه چیزهایی رو احیا بکنه، واقعا قابل توجهه. یعنی انگار ما یک چیزهایی رو میبریم ذخیره میکنیم در نهاد فرهنگیمون، زیپ میشه تو دورانی که از نظر فرهنگی از نظر تاریخی بهش نیاز داریم، از یه جای دیگه میاد تو ایران باز میشه و انگار اون دینش رو ادا میکنه چند نسل بعد. خیلی عجیبه. یعنی من نسبت به این قضیه فکر میکنم اون نگاهی که باید داشته باشیم نگاه استاندارد نیست، نگاه اصول نیست، نگاه آدابه، نگاهی از جنس اینه که هرچی باشه هر کجای دنیا که ما بریم انگار این رو در ضمیر ناخودآگاه فرهنگی خودمون با خودمون میبریم و اضافهش میکنیم به یک فرهنگ دیگه، حلش میکنیم، یک ملاحتی بهش میدیم و بعد اتفاقا به خودمون برمیگرده. یک غذاست، یک آیینه، یک فرهنگه، ممکنه اصلا یک بیزینس مدل باشه. به نظر من ما این دوران درگیر این موضوع هستیم. به این خاطر من میگم اون نوع نگاهه قاعدتا اگه از بعد کمیت و استانداردها باشه قطعا اصلا به ما نمیاد، یعنی اصلا اندازه تن ما نیست، اصلا برای ما دوخته نشده، اون برای کسی دیگه دوخته شده. ما کارمون چیز دیگه است. ما کارمون بوده که کلا روشمون فرق داره. اصلا ما همیشه مبتلا به معانی بودیم، استنباط بودیم، یعنی انگار کلمات رو همیشه در تلاش بودیم به عمقش، یعنی روحش رو به کلام و بیان بیاریم، شاعرانش بکنیم. به این خاطر واقعا الکی نیستش که زبان فارسی شاعرانه است یا منش پارسی کلا شاعرانگی داره. این شاعرانگی از جنس معناست، بحث آسمان و زمینه، شعر بحث آسمانشه. خب ما انگار آسمان مفاهیم رو بهش توجه میکنیم ولی این آسمان و زمین رو با هم پاس میداریم. به این خاطر من فکر میکنم اتفاقی تا الان افتاده از این جنسه. صحبتایی که من از خیلی از بچه‌ها اخیراً در حوزه کسب و کار مهمان نوازی گوش میکردم، مثلا محسن مجیدی خواه، بر من خیلی جالب بود. سام کافه بسیار بچه زرنگ باهوشیه و کسب و کار رو به خوبی میشناسه و با اینکه از بیرون صنعت وارد شد، من فکر می‌کنم اصلا برند سام کافه الان گویای توانایی و توانمندی اصلا یه پارادایم شیفتی تو صنعت قطعاً همینطوره. ولی نکته اینه که زمانی که میخواد به فکر رفتن اون طرفه، یک قائمیتی، این قائمیت به ذات رو داره بهش فکر میکنه که اگر نتونه خودش رو یا اون دی ان ای رو از به قولی تفکرات خودش اونجا بست بده، ترجیح میده نره. این خیلی نکته مهمیه. قطعا محسن آدم بسیار توانمندی، حالا محسن نوعی رو عرض می‌کنم، بله. یک کسی که الان یکی از چهره‌های شاخص و توانمند صنعت ماست. تا زمانی که یعنی میتونه استاندارد درست بکنه، میتونه تیم استانداردسازی خوب داشته باشه که داره و راحت اون استاندارد رو میتونه به عنوان یک استاندارد اجرایی کپی پیستش کنه و بره مثلا 1000 تا شعبه هم بفروشه و علم کنه. ولی نکتهش معنای سامه. یعنی من معنای سام رو میخوام ببرم مثلا روسیه، چطوری میتونم تعریفش بکنم؟ یعنی تعریف پذیریش در اون کانتکست، اون زمینه است نه زمینش. یعنی دیگه مدرن کانسپت، بسیار کانسپت آوانگاردیه و هزار و یک چیز دیگه، ولی این در زمینه ناخودآگاه ما جاریه. و نکته جالب اینه که کسی هم خواسته که استاندارد بکنه، من برندی رو نمیشناسم که استاندارد سازیش موفق بوده باشه تو صنف ما، چه در حوزه هتل، چه در حوزه رستوران، چه در حوزه کافه، که بتونه با قوت و قدرت بگه آره شعبه بعدیمو مثلا میرن توی فلان کشور میزنم. درسته تو امارات هست، حتی من امارات رو هم خیلی، در دبی رو هم توانمند به اندازه آن کاری که توی ایران انجام داده ندیدم کسی بوده باشه و این به نظر من خصلت ماست، حتی خصلت غذامونه. چند تا نکته جالب تو صحبتات نظر من جلب کرده امیدرضا. ما وقتی داریم در مورد این فرهنگه که یک چیزی از یک دنیای دیگه یا یک جای دیگر میاره تو خودش حل میکنه، هضم میکنه، یک چیز جدیدی رو به وجود میاره صحبت میکنیم، چند تا اشاره داشتی. موقعیت جغرافیایی اهمیت داشته، آب و هوای اهمیت داشته، رفتار اون مردمان، ارتباطی که با هم داشتن تاثیر داشته. دقیق تر بخوایم بررسی کنیم تو این خورده فرهنگا که میان استانداردهای جدید رو میسازن، جنبش‌های جدید رو میسازن، چه پارامترایی مهم بوده؟ چند تا رو اشاره کردی دیگه. معماریه، رفتار خود آدما، سبک زندگیشون، ارتباطی که داشتن. آیا غذا هم تأثیر داشته؟ آیا آداب و رسوم و مراسم‌های بومی و محلیشون هم تأثیر داشته؟ ببین یکی از
اتفاقات جالب باز به این برگردیم، همینه که دنیا انگار ترندش رفتش تو بحث شخصی سازی. ترند دنیا یه قسمتی تو همه موضوعات، چه هنر چه توی معماری، رفت تو بحث شخصی سازی. یکی از قسمت‌هایی که رفت روی شخصی سازی در کنارش موضوع بود که لایف استایل شروع کرد به شکوفا شدن، که من برای اینکه شخصی سازی بکنم اول باید لایف استایلمو پرزنت بکنم، بعد اتفاقا روایت و داستان سرایی داستانش هم بگم. زمانی ارزشمند میشه که داستان بهتری بگم و بیشتر مال خودم بکنمش و هر چقدر داستان عمیق‌تر بشه انگار منم با اون داستان عمیق‌تر میشم از نظر هویت و اینها. و چون بحث لایف استایل یه قسمت خوشش بحث خوردنه و فکر میکنم سوشال مدیا اینو داره نشون میده، تعداد بلاگرهای سفر و غذا، نه در ایران، همه جای دنیا، یعنی فقط تو بحث مد نه، بلاگرهایی که سفر میکنن، حالا از ما خوش میگذرونن و تجربه غذایی میکنن و هی شعارشون هم اینه کشف کردن. نکته خیلی جالبی داری میگی. من یه سریالی روی HBO هست، فکر کنم 3 فصل تولید شده، وایت لوتوس، هتل کاملا داره همین چیزی که تو بهش اشاره میکنی رو به ما نشون میده. تمرکز روی حتی خوراکیاست، حتی غذاهاست، حتی اتفاق محلی که داره میفته. آره حالا دقیقاً این به نظرم خودش داره چیز دیگه، یک علامته. نکته بعدی اینه که هر چیزی که لوکال‌تره، محلی‌تره، اصیل‌تره، چون اصیل‌تره بهتره، پس میتونه شخصی‌تر هم باشه. اگر من خودمو بتونم به اون وصل بکنم، در واقع انگار باهاش هویتم پیدا میکنم، حالا هر چقدرم هویت من نامعلوم باشه. و این راهش از طریق داستان سراییه که من فکر میکنم ما این موضوع رو شاید خیلی تو بحث تصویرسازی خیلی بلد نیستیم، چون ما زبانمون هیچ زبان تجسد نبوده، زبانمون زبان شعر بوده. ما واژگان رو به خدمت میگرفتیم نه نقش رو. ما انتزاعی کار میکردیم همیشه. چیزی که موجب این اتفاق در کنار تمام صحبت ما شد، با خبری ما از دنیاست، از دو منظر. این که دیگه ارتباط ما با دنیای مدرن اون چیزی که پسر چنان خان یا پسر ایکس و ایگرگ میگه، دختر فلانی میگه نیست. خواهر من داره میگه چون در اونجا زندگی میکنه، صمیمی‌ترین دوست من داره میگه چون مهاجرت کرده، فلان رفیقم داره میگه چون رفتن و اومدنم راحت شده، یا حتی من یه ماه میتونم برم فلانجا زندگی کنم و اونا هم بیان یا من پیششون، یا مادر من یا مادر خانم من اینا میرن اونجا زندگی میکنن برمیگردن. حتی نسل قدیم ما هم دیگه فقط با خبر نیست، جاریه. یعنی ما انگار ارتباط ویترینیمون و ارتباط دورادورمون به یک در هم تنیدگی رسیده که واقعا حل شده. پس ما دیگه صرفاً مطلع نیستیم، خیلی فراتر از مطلع، ما دقیقاً هم جاریم در کنارش با خبریم و چون با خبریم هی تلاش میکنیم حلش کنیم موضوعاتی که میبینیم به سبک خودمون. و فکر میکنم یکی از موضوعاتی که دوباره در فرهنگ ما آتشش وجود داره، چون ذات فرهنگ اون همیشه تو این بوده، چون ایران واقعا یه چهارراه بوده، این چهارراه همه میرفتن میومدن، بعد همیشه مهمون داشتیم، والا مهمونه یه جای چی میگن خواسته بوده، یه جایی هم مهمانی بوده که ناخواسته میومده و ولی اینجا حل میشده، یعنی برخلاف خواسته فرهنگی ما. ولی به هر حال این خانواده پر جمعیت انگار زنده است به آداب، به تعاملات. اگر اون اتفاق نمیفته یا اونا نمیرن بیان، ما تلاش میکنیم تعاملات خودمون رو بیاریم و اونها رو آتشش رو بالا ببریم که زودی بیاد اینجا مهمونیه. و هم نکته که گفتی ایران، میپرسن ایران چه خبره، داری چی کار میکنی؟ یا اگر از خارج از ایران میان، چه ایرانی‌ها چه دوستاشون، چه به قولی حتی به عنوان توریست میان، چرا اینقدر علاقه دارن که برن تو خونه‌های تاریخی اقامت بکنن؟ حتی رستوران معمولی هم که میای بیرون میگن آقا اون تجربه‌ای که ما اینجا الان به دست آوردیم، تجربه کردیم، این اتفاق رو تو تورنتو و ونکوور و نیویورک و لس آنجلسش نداری. از این جنس نیست، متفاوته. دقیق نمیتونه بگه تفاوت چیه، ولی داره میگه فرق داره. من فکر میکنم یکی از دلایلش اینه که ما شدیداً دوست داریم تجربه رو مال خودمون بکنیم. یعنی حتی تجربه پیتزا ناپولیتن رو بیایم مال خودمون بکنیم، به سبک خودمون خوشمزه ترش بکنیم. چه پارامترها، چه چیزهایی رو مد نظر میگیریم برای اینکه مال خودمون بکنیم، برای اینکه بیایم تو این فضاها. چون صحبت اصلی این بودش که یک سری جنبش‌ها اتفاق افتاده که الان ما میوه دادنش رو داریم میبینیم. صحبت از این شد که تو این فرآیند مسیر چه شکلی بوده، رسیدیم به اینجا که
این تفاوت جنبش ها و اتفاقات به خاطر این بوده که خورده فرهنگا فرق داشته. جای با جای ایران میرفتی داخلش میدیدی جزئیات متفاوته. حالا من میخوام ببینم آدمی که رفته اونجا خواسته کسب و کاری رو راه بندازه، خواسته مدیریت کنه و داشته میومده اون فرهنگه رو هضم میکرده، یک چیز جدیدی رو بازآفرینی میکرده، به چه چیزهایی داشته نگاه میکرده. حالا توی صحبت‌ها اشاره داشتی معماری، رابطه آدم‌ها. میخوام ببینم دیگه چه چیزهایی اینو برجسته کرده، چون داریم در مورد این صحبت میکنیم که یک کار کاملا خلاق است دیگه. اینکه تو بیای از یک استانداردی که به دیکته شده شروع کنی، یه سنگی رو تصور کن، شروع کنی قشنگ از تو دلش یه مجسمه عجیب بکشی بیرون. اتفاقی که داره میفته از این جنسه. حواس این آدم ها با توجه به اینکه حالا تو خودت هم سابقه مدیریت اینطوری داشتی، آموزشش رو دیدی، از اون به عنوان مشاور کنار کلی از این کسب و کارها قرار گرفتی برای طراحی کردنش. خودت تو نگاه به چه چیزایی میکنی؟ خیلی به نظرم نکته درسته، چون ما زمانی که میگیم استاندارد نه، شاخصه باید تعریف کنیم. چون محور میخواد و یک اصول، یعنی باز یک موضوعاتی که الزاما به اصول بر نمیگرده، ولی میتونه به ما کمک بکنه که اونها رو بر اساس در واقع اونها ببینیم یا به قولی نقطه نظرمون رو بر اساس اون تعریف کنیم. من فکر میکنم قدرت رسانا بودنش یکی از شاخصهای مهمه. یعنی اینکه چقدر این قدرت رو به من میده که ارتباطم رو حفظ بکنم یا دلیل ارتباطم رو به دیگری بده. چون ما یه اصل جالبی داریم حالا تو بحث خدمات، به خصوص حالا اگر از منظر مهمان نوازی معاصر، من الزاما سنتی رو به کار نمیبرم، مهمان نوازی معاصر ایرانی بخوایم استفاده بکنیم، منظر من و دیگری است. یعنی منظر من و دیگری یعنی اینکه از بعد معماری تعریف پیدا میکنه، از بعد مهمان نوازی هم تعریف پیدا میکنه. یعنی مهمان نوازی میشه میزبان و میهمان. حالا توی بعد مکان، فضا از بغل این ارتباطه تعریف میشه، شکل پیدا میکنه، تجسم پیدا میکنه. زمانی که من دیگری رو میشناسم یا به جا میارم یا میخوام که کدوم دیگری مهمان من باشه، از اونجاست که راه ارتباط پیدا کردن و تعامل و با خبر شدن باهاش رو پیدا میکنم. یعنی انگار کشفش میکنم. این اکتشاف از یک جنسی به نگاه به درونه. به این خاطره که ما الان تقریباً، نمیدونم شما چند وقت این واژه رو نشنیدید، من خیلی وقت نشنیدم، کلنگی. فکر میکنم 30 سال پیش به هر خونه قدیمی میگفتن خونه کلنگی. یه شاید 2 دهه پیش تا حتی اکثر 1 دهه پیش، بعد از من با اینم نشنیدم، بافت فرسوده. یعنی ببین ادبیات چقدر داره عوض میشه. الان چه میگه؟ بافت تاریخی. خیلی عجیبه. یعنی ببین ما چقدر از بعد آگاهی، هم از در اجتماع، هم از منظر حاکمیت، یعنی چه شهرداری باشه چه حاکمیت تصمیم گیرنده بالا باشه، تعریفش عوض شده. یعنی چون نگاهش عوض شده داره بافت میبینه، پس بافت تعریف داره. بافت فرسوده باز خوبیش این بود که داری میگی با اتفاقاتی که پیرامون خودمون دارم میبینم، مثلا احیای ساختمان‌های اطراف دور میدون امام خمینی توپخونه. آره خیلی عجیبه. اون ببین بازار تو دوران کدوم شهردار؟ آره این خیلی جالبه. مثلا من میگم یه شهردار دیگه بود، اصلا تو دوران چه شهرداری چنین اتفاقی داره میفته. انگار این که من کیم و تو کجا داری میای داره مهم میشه، مهم شده. و نکته اینه که ما خودمون انقدر عادی شده برامون متوجهش نیستیم. خود من در این لحظه اگر تو نیومده بودی اشاره کنی بهش، اصلا نظرم بهش جلب نمیشد که 4 تا چیز دیگر رو بگم کنار این نکته‌ای که داری میگی بچسبونم. ببین ما سال 92 که در شرف بهره برداری آمری ها بودیم، من تقریبا از سال 92 تا اواخر 93 94 به شخص جرئت نمی‌کردم حتی رو پشت بوم آمریا برم. همیشه یه نگهبان بالا پشت بوم داشتیم، چون مجاورت ما پر خانه‌هایی بود که سقفاشون ریخته بود یا خانه‌هایی بود که شاید ساکنین موجهی نداشت. بافت از یا محله از اهالی خودش خالی شده بود
و این موجب شده در بود حال که تخریب بود دیگه. الان متأسفانه این مسئله رو یک منظری شما تو شیراز هنوز داریم و متأسفانه پررنگ هم هست. ولی عجیبه سال 94 95 تقریبا دیگه فکر کنم اوجش رسیده بود. ما مهمانانی داشتیم که خانم بودن و با خیال راحت تا ساعت 3 میرفتن بافت گردی میکردن. حالا خیلی اوقات پیش میومد ما یکی از بچه‌ها هم میتونستیم کنارشون بفرستیم. یعنی لذت پیاده رفتن توی بافت نه تنها ناامن نبود بلکه تاریک هم نبود. چه اتفاقی افتاد این وسط؟ اهالی برگشتن یا نه چه اتفاقی توجه افتاد؟ اهالی برگشتن. چراغ برگشت اونجا، یعنی ارزش اونجا یعنی برگشت به کسب و سمت کار که خودش. راه افتاد، ببین چرا؟ اقتصاد دقیقاً اینقدر که تاثیر بسیار داره؟ تاثیر داره. این اول اینکه زمانی که اونجا کلنگی دیده میشد، دور ریختنی دیده میشد، هر چقدر اونجا رو دوست داشتی میگفتی که نه دیگه، چون دیگری داره بد میبینش پس بده. یعنی این خاطر میگم نگاه من و دیگری مهمه، چون ما دائما درگیر این ارزیابی اجتماعی در فرهنگمون هستیم. به این خاطره که بحث قضاوت، بحث چشم و همچشمی، بحث رو در بایستی در فرهنگ ما مفاهیم پررنگی هستند که دیگری من رو چطوری داره میبینه. و زمانی که یک خانه‌ای نه به عنوان صرفاً یک هتل، به عنوان خانه آمری ها یا قبل از اون خانه منوچهری احیا شده بود، بعدش مثلا خانه راهب احیا شد، خانه ایرانی تو همون محله ما اتفاق افتاد، ولی در ابعادی مثل خانه آمری ها در ایران واقعا معدود بنایی هستش که هنوزم به اون وسعت باشه. این شاید مثلا صرفاً کاروانسرای جزئیاتش رو بگو که چرا داری میگی. 11000 متر تقریبا و از اون طرف 7 تا حیات، تقریبا بزرگترین خانه تاریخی شهر کاشان که هست. و از بعد بهره برداری تقریبا ما قسمت اعظم بنا رو زیر بار بهره برداری بردیم. الان 100% داره بهره برداری میشه. و فکرشو بکنید که زمانی که دیپلمات‌ها، وزرا، افراد سرشناس ایرانی و بین‌المللی یه بار پاشونو میذاشتن اونجا و مردم کاشان خبرش رو میشنیدن، یا اینکه مردم کاشان نه فقط بچه اینجا که اونجا پیش ما و کنار ما کار میکردن، همسایه‌های ما میتونستن خوشحال باشن که چراغ اینجا روشنه، چراغ خونه ها هم روشن‌تر میمونه. نونوایی سر کوچه ما نونوایی لواشی بود، میتونست به در واقع درآمد بالاتر فکر بکنه. گلاب فروشی کنار ما میتونست به موضوع فکر بکنه. عتیقه فروشه میتونست فکر بکنه. بچه‌هایی که تول لیدر بودن در بافت و اینها بچه‌ای بودن که یک نقطه رو معمولاً روش تمرکز بیشتری داشتن، اینها به درآمد جانبی یا درآمد بیشتر و عنوان کسب و کار بالاتر برای افراد خاص که مثلا موقع کیروش رو 2 بار اومد پیش ما، مثلا محله چیز خورد به پای منفجر شد، یا خیلی از به قول هنرپیشه‌ها، سلبریتی‌ها، و انگار مردم توجهشون از جایی که پشتشونو کرده بودن بهش روشونو کردن بهش، چون انگار تاثیرش رو مستقیم متوجه شدن دیگه. اونجا هم روشو کرده بود به مردم شهر. اونجا یه در بسته که کسی رو را نده نبود. خب الان من یه سوالی برام پیش میاد. تو شروع که همچین چیزی نبود، احتمالاً تو شروع با آغوش باز پذیرفته نشدی از سمت بومی ها. من در مورد کاشان بگم واقعا مردم کاشان مردم بی‌نظیری هستن. تعارفا رو بذار اصلا تعارف نمی‌کنم. من در مورد تجربه واقعیمو میگم. چون پذیرش یک آدم خارجی برای هر فرهنگی سخته دیگه. کاشان مثل معماری کاشان اینطوریه که شما تو کوچه پس کوچه‌های کاشان رد میشید. ببین حالا تو کاشان با محمد زیاد میری، ببین تو گلچه‌گونه، توی مثلا خیابون علوی، توی همون بافت سرفره اینا که میری، یه مش دیوار خشتیه و چیز خاصی معلوم نیست که توش چیه. زمانی که میخوای یعنی واردش میشی، در که به روت گشوده میشه، حالا از هشتی هی وارد دالون میشی، از فضای مختلف هی میری، بعد یه دفعه گشایش اتفاق میفته از جنس یک حیات، از جنس یک باغ، از جنس یک بهشت، و تو اون گرما یه دفعه به یک فضای مطبوع میرسی و تو سرداب که اصلا دیگه خنکه. و جالب مردم کاشان هم اینطورین برای به شخص من، یعنی از بیرون شاید اینطوری باشه که چه شهر مذهبی چه شهر سنتی، ولی این مردم همین میگم زیرزمینی، زندگی زیرزمینی جاریه. یعنی یه سری اتفاقاتی زندگی زیرزمینی نیست، چی اسمشو میذاری؟ پوست فرهنگه.
یعنی ما اکتفا به ظاهر میکنیم در به قولی آخه میبینی تعاملات. من چجوری دارم میبینم من تجربه‌ای که توی تهران نمیتونم داشته باشم لحاظ فرهنگی هنری، میرم تو کاشان شدیدترش رو میتونم تجربه کنم، ولی تو فضاهای خصوصی پشت درای بسته. ببین اون هم الان به نظر من یک جریان جدیده. حالا من یه ذره از این جریان جدیده به شخص نزدیکش نیستم، خیلی دور شدم، ولی به نظرم اون اتفاق جالبیه برای شخص من، اینکه خیلی از بچه‌ها و دوستانی که به فرهنگ و هنر ایران علاقه دارن و متمول هم هستن میتونستن توی شمال ایران توی جای خوش آب و هوا ویلا داشته باشن که دارن، ولی تو بهتر از من میدونی آخر هفته ها خیلی از این دوستان در کاشانن و به دلیل کاشان بودن. ولی من چیزی که صحبت یه می‌کنم اتفاق دیگه هم دارم میبینم. ببین مثلا من دارم میبینم فلان تکنیکی که توی نساجی داشته استفاده میشده برای 1000 سال قبل بوده شربافی بله و منسوخ شده بوده، یا فلان تکنیکی که توی چه میدونم سفالگری داشته اتفاق میافتاده. یه سری جوون مهاجرت کردن از تهران رفتن اونجا احیاش کردن. اینا میوه اون اتفاقاته حسین. یعنی ببین مجموعه اون اتفاقات، حالا آقای مهندس بهشتی و بهنام اینا اصطلاح قشنگ کار می‌کنن اهلیت. خب اهلیش کردن؟ آره، نه اهالی برگشتن. آها، نه فقط اهالی اون بافت، هر آن کسی که اونسی با اون جریان داشتم اهلی به حساب میاد. بله اونا برگشتن و الان خیلی بچه‌ها دارن اونجا، ساسان و الهه نمونهشون دارن اونجا زندگی میکنن و موفقن. مثلا ساسان فکر کنم جایزه معماری گرفته هفته گذشته و من کیف میکنم اینو میبینم که بافت گلچه‌گونه‌ای که 10 سال پیش هیچ خبری نبود. حسن و حسین اومدن کافه کارگاهو با صادق آقایی چیز کردن، احیاش کردن، بعدش آقای گریز اومد، بعدش ساسان الهه اومدن، یا محله سوریجان، یا حتی محله محتشم و خانه منوچهری و زحمتایی که پاس بچه‌ها خانه منوچهری اینا کشیدن، یا حتی اونور به حال کاری که تو آمریا اتفاق میفته. این موجب شد که انگار این تاریکی روشن شد. خب اینو خطرناک نمی‌بینی؟ چرا؟ چون یه پوست‌اندازی خودت اشاره داشتی دیگه، داره اتفاق میفته و این فرهنگ زیر پوست شهر دیگه یک جایی میاد عیان میشه. یعنی این پوست میریزه از زیر زمین میاد رو و حالا یک فرهنگ جدید، آدم‌های جدید، اتفاقات جدید تو رو دور نمیکنه از اون اصل ماجرا، اون هویت رو دستکاری نمیکنه. من معتقدم این از جنس معاصریت. یعنی فرهنگ کاشان به عنوان یکی از شهرهایی که توی این مسئله به نظر من پیشرو بود، بسیار فرهنگ پویا و هوشمندی داره. یعنی در حوزه باخبری میتونم بگم جزء مردمانی هستن که بسیار بروز و باخبرن و همیشه خوبشو بردن و اتفاقا اساره‌شو دادن. نمونهش گلابه، نمونهش فرشه و اینو انگار میان چیز میکنن، بی زمانش میکنن، زیبایی هر چیزی. آخر ما که کاشان اومدم یک جا رفتیم قهوه خوردیم، یه نوشیدنی تخمیری خودشون درست کرده بودن با همین چیزهایی که مال همون منطقه بود و تجربه برای من خیلی تجربه عجیبی بود. همین که تلاش میکنن. ببین بحث آسیب پذیری، یا ببین آسیب پذیری از این جهته که اون فرهنگ درونگرا توسط بچه‌های نسل جدید داره تلاش‌های برونگرایانه میکنه از جنس تعامل و کافه. یعنی فکر میکنم ما اولین باریستا کمپ ایران رو در شهر کاشان سال 94 انجام دادیم. اولین مسابقه همون مسابقه بود دیگه. اولین مسابقه قرار بود تو آمریا برگزار شه، رفت کیش. آره که مسابقات ملی بود توی کیش برگزار، ولی قرار بود توی آمریا انجام بشه. من تقریبا به عنوان آدمی که همیشه وابسته به نوشیدن قهوه بودم، هیچ وقت دغدغه قهوه خوردن خوب رو دیگه از سال 93 به بعد نداشتم. الان واقعا نه تنها کافه‌های خوب بلکه رستوران‌های خوبم داریم. بسیار اهل تعامل و یادگیری، یعنی این فرهنگ باز بودنش با وجود اینکه به قولی در ظاهر بسته به نظر میاد، کافیه که از اون در عبور بکنی و اذن عبور رو بگیری، بعدش گشایشه. و به نظر من کاشان یکی از نمادهای این قضیه است. یعنی این شهر و مردم این شهر خوب بلدن که یک اساره‌گیری ابدی بکنه توی همه چیز. تو غیر مستقیم داری جواب سوال اصلی منم میدی ها. سوالم این بود که چه المان‌هایی اهمیت داره فرهنگ غذایی، مواد اولیه‌ای که توی اون فضا وجود داره، فرهنگ غذایی که دارن،
اینا انگار خمیرای بازی این آدم‌هایی که دارن این کسب و کارها رو راه اندازی میکنن شده برای اینکه تجربه‌ای که میخوان خلق کنن رو مال خودشون کنن، متفاوت کنن و از جنسی بشه که کامل نشسته تو اون فضا برای اون منطقه و محیط و برای همون ابنیه‌ای که هست حتی بشه. این که فرزند زمانه خودش بشه، فرزند زمانه و زمینه خودش هم بشه. این بحثی که مدرنیته داره اینه که ما انگار میخوایم بشیم فرزند خونده دنیای دیگری، در صورتی که در بحث معاصریت فکر میکنم اینش عجیب و جالبه که ما قراره و تلاش میکنیم فرزند همون جایی که هستیم از بعد زمان و زمینه، نه زمین. این زمینه جایی زمینی است که معنی داره، هویت داره. از این جنس کاشان به عنوان یکی از به نظر من مظاهر این معاصریته. بوشهر معاصر مدنیشه، خب نه تنها معاصره بلکه مدنی هم هست. یعنی اون معاشرته اتفاقا خیلی عیانه. اگر انقدر عیان نبود رویدادی مثل کوچه انقدر نمیتونست عمیقاً تاثیرگذار بشه در فرهنگ ما. توی این دوره، چند دوره‌ای که برگزار شد، تاثیرش رو، تاثیر موسیقی و بوشهر تقریبا همه دیگه به جا میارنش، بوشهری رو به جا میارنش، احترامشون چندین برابر شده، چون دیگه شده قسمتی از حال ما، قسمتی از مهمان نوازی ما. یعنی از این جنس که یه تعریفی که میشه در مورد مهمان نوازی کرد اینه که انگار جشن اکنون مهمان نوازی، جشن حاله که من و شما در زمان حال با حالمون رو و حالتمون رو با هم شریک میشیم و جشن میگیریمش. و بوشه توی مسئله عالیه. یه نکته نظر من جلب کرد، تو صحبتات اشاره داشتی ما خیلی وصل‌تر شدیم، داده هامون بروزتر شده، با خبرتر شدیم، به خاطر اینکه هم داریم میریم میبینیم، تجربه میکنیم، هم حتی تجربه نزدیک از جنس اینکه مهاجرت کرده، رفته زندگی کرده، حالا داره مهاجرت معکوس میکنه، داره اتفاق میفته. خب اینجا یک چیزی باز نظر من به خودش جلب میکنه. خب ما همونطور که داریم میگیم که میایم چیزهای جدید رو مال خودمون میکنیم، بازآفرینی اتفاق میفته، دائم داره چیزهای جدید هم هی وارد میشه. الان مثلا توی این 10-15 سال اخیر چقدر کانسپت‌های غذایی مختلف، کسب و کارهای مختلف، رستوران ایتالیایی کلن شاید بگم مثلا اوایل دهه 80 4 تا 5 تا تو تهران بوده، الان این تعداده. فلان پیتزای خاص همینطور، پاستای دستساز، نمیدونم اسمش برگر، میدونی منظورم چیه دیگه. تمام ترندایی که اونور وجود داشته داره وارد میشه. بله. اینجا چه اتفاقی داره میفته که مال خودمون میکنیم؟ همون کاری که با سیب زمینی و گوجه کردیم. چیکار کردیم باش؟ گوجه فرنگی، سیب زمینی هم حتی توی شیراز. این مال خودمون نبود اصلا؟ سیب زمینی تو شیراز الان هنوز مثلا دو پیاز آلو شنیدی؟ دو پیاز آلو یکی از غذاهای شیرازیه. دو پیاز آلو در واقع سیب زمینی میگن آلو. یا مثلا گوجه فرنگی، هویج فرنگی. خب ما چیکارشون کردیم؟ باشون غذای خیلی خوشمزه درست کنیم. آب گوشتمون به عنوان یکی از غذاهای خوشمزه ما با گوجه معنیش بالاتر میره. پس چند وقت دیگه نمیتونیم باور کنیم که آووکادو مال ایران نیست. یا نمیتونیم بپذیریم که کاملا روکولا نداشتیم. در هم تنیده میشه. یا نمیتونیم کم کم باور کنیم که آقا مثلا ایران قهوه توش عمل نمیاد. تقریبا فکر کنم خیلی از بچه‌های شاید کم سن و سال بپرسیم میگه احتمالاً مثلا قهوه فلان جا کشت میشه، شاید مثلا شمال تو لاهیجانه. من فکر میکنم اتفاقا از منظر فرهنگ خوراکی بریم بگردیم خیلی زیاد این رو چیزا میبینیم. خیلی از غذاها ماکارونی صحبتش شد، ماکارونی که دیگه اسپاگتی که الان ما داریم دمش میکنیم، دماوری برنج دم میکردیم. انگار این جریانه رو که ما چجوری مال خودمون میکنیم یا میپذیریمش. حالا از این جهت به نظرم هاضمه، حالا شاید یه ذره باره چیزام داشته باشه، ناخوشایند هم داشته باشه، چیزی که نتونیم هضم بکنیم دفع. آره به این خاطر همین الان ببینیم چند تا از اون کانسپت‌های عجیب غریبی که در موردش صحبت کردیم زندن یا وارد لایف استایل ما شدن و موندن. من فکر می‌کنم یا اومدن وصل شدن به یک چیز جدیدی و یک چیز نوتری و دقیقاً ساختن. من به نظرم این جریانه خیلی وابسته است به اینکه ما چقدر هاضممون قوت و قدرت پیدا میکنه و چقدر سلامت میشه. ما یک جایی قطعاً دچار ناسلامتی بودیم، یعنی سلامتمون رو ضعیف شده بودیم و ضعیف شاید هم هنوز هم باشیم یه جایی.
ولی به مراتب از بعد فرهنگی و از خیلی از ابعاد من فکر میکنم این اصلاح میشه. آیندهش رو چطوری داری میبینی؟ حالا که انقدر این جریان نو، پویا، زنده و حتی پیشروه. من فکر کنم الان یه آینده‌ای نشستیم، همین الان آینده یه گذشته هستیم. این منظر واقعا هر چیزی بخوایم پیش بینی بکنیم حداقل از من بر نمیاد، یعنی من اینقدر علمشو ندارم، سوادش هم ندارم. دید خودت بگو، به عنوان کسی که چند سال تو این حوزه داری فعالیت می‌کنی؟ 20 سال بیشتره دیگه به عنوان یه آدمی که 20 سال از زندگی عمرش رو. من خیلی خوشحالم واقعیت به این خاطر که هفته گذشته با یک دوست بیرجندی من جلسه داشتم که داره از تهران رفته بیرجند و جالبه از خارج هم اومده بود تهران، حالا از تهران هم برگشته بیرجند و خانه و باغ پدری رو احیا کرده و یکی از چه کاراکتر جالبیه، زیباترین به نظر من پروژه های مهمان نوازی ایران میتونه باشه. بیرجند واقعا شهر منحصر به فردی و این بنا هم همینطور. یا مثلا یه دوست عزیز دیگه ای دارم که سیراف، بندر سیراف و قلعه قدیمی سیراف رو احیا کرده و به زودی فکر میکنم یه خبرای خوبه به قولی گشایش اونجا رو میتونیم بشنویم. بندری که واقعا در فرهنگ ما پایدار میبینی این جریان رو؟ چون علاوه اقتصادی برای من گنگه یه ذره ماجرا. میدونی چرا پایداره؟ به خاطر اینکه اینا اتفاقا اونجا رو هتل نکردن، اینا اونجا رو بوتیک هتل هم نکردن. چیکار کردن؟ خونه‌شونه، همون چیزی که تو انگلیسش خونه‌هاشون رو روشن کرد. یعنی این دوست ما خونه پدرش و چراغش رو روشن کرد چون رفت تو خونه‌اش داره نفس میکشه و قرار از این بعد اونجا مهماناش بیان و میزبانی کنه. یا بچه‌ای که توی بوشهر و حتی سیراف دارن کار میکنن، یک قسمت تاریک از شهر که یکی از زیباترین بخشای شهر سیراف بود و چراغش رو روشن کرده. به این خاطره که مثلا من واقعا هنوز که هنوز خیلی از پروژه‌ها و شهرها حذف میکنم به خاطر اینکه اصلا قرار نیست من اونجا باشم، قرارم نبوده که من اونجا باشم. من فکر میکنم اگر تونسته باشم کمکی بکنم اینه که چراغ رو روشن نگه دارن و خیلی من کیف میکنم. نه تنها چراغ رو روشن کردن بلکه چراغ اونها موجب شد که یکی دیگه یه چیز دیگر رو ببینه و چراغش رو روشن کنه. فکر میکنم رمز ماندگاری ما هم در اینه که دیگه این مهمانخانه است، خونه هاشونه، اونس دارن، اهلشن. کاشان، بچه کاشانن که دارن میگردوننش، محل کسبشون نیست، زندگی شیراز ما رو بچه همه شیرازی هن. من کیف میکنم، یعنی علیرضا، نگین، فرخنده، شراره همه شیرازی هن. اصلا افتخاره به نظر من تمام اینها اینه که خونه شیرازی در شیرازی توسط اهالی شیرازی چراغش روشنه. کاشان تک تک اینها توسط بچهای کاشان چراغشون روشنه. بوشهر توسط بچهای بوشهر و این خیلی بجاست و یک کاش که این اتفاق بیفته، یعنی همدان توسط همدانی ها چراغش روشن باشه. اصفهان هم همینطور. یا اهالی، یعنی کسی که انس داره به اونجا. یعنی من به شخصه واقعا انس دارم و ارتباط قلبی دارم با کاشان و خونه دارم، چون کاشان واقعا خونه دوم من. شیراز که آره هتل رو داری چی؟ اونم اون خونه سوم. همه ببین من آخه فکر می‌کنم یک خاصیت این دوتا چه تفاوتی داره؟ کدومش؟ این کاشان با شیراز علاوه اتفاقی که طراحی خودتون کردید چه تفاوتی داره؟ چون داریم میگیم که کاملا وابسته به فرهنگ همون شهر و منطقه است. طراحی واقعا نکردیم. یعنی یکی از آره یه نکته خیلی جالبی که فکر می‌کنم اینجا داره. پچر من همیشه فکر می‌کنم همه اینا طراحی شده است، چون نمیدونم طراحی شده بوده. میدونی از چه جهت من میگم؟ کاملا حس متفاوته ها. به خاطر اینکه خاکش متفاوته، جاش متفاوته. مثلا خانه آمری ها در خیابان علوی در محله سروره یا از اون طرف مثلا در واقع امامزاده یادم رفت، ولی توی اون محله واقع شده. این محله کجا بوده؟ یکی از محله های که افراد متمول شهر درش ساکن بودن. معماری چطوری؟ معماری کویری است و معماری کویری یک اصولی داشته، چون شهر کاشان و منبعیت و مانعیتش نسبت به منابع آبی یا اتفاقات دیگه موجب می شده که این متفاوت اصلا ساخته بشه، چون منظر به قولی راهش اونجا متفاوت بوده. حالا شهر شیراز یا مثلا این بنایی که ما داریم اونجا چطوریه؟ این در مجاورت بازار وکیله، یعنی از بازار 3 دقیقه راه. در صورتی که این خونه تا مثلا خونه کاشان
از خونه آمریکا تا مثلا بازار، یعنی خیابون عربی به قولی فاز نراقیه و بعضش هم مثلا یه 20 دقیقه فکر کنم طول میکشه دیگه. و از اون طرف اصلا موضوع چیز دیگه بوده، خان کاشان بوده، ابراهیم خلیل خان آمری و حالا خاندان آمری از قبل بوده. این طرف تاجر بوده، خانه پوست فروش بوده، انگار مغازه یا تجارت خونه در شهر یا مثلا تو بازار بوده، 2 دقیقه راه بوده مثلا میمده خونه و بیرونیش مثلا قطعا باغش بوده. لقمه خونه کاشان از نظر ابعاد بسیار کوچیک‌تره ولی بسیار فاخره، یعنی از بعد تزیینات یا مثلا تجسم بسیار بالاتره. حالا میخوام بهت بگم که اصلا زمینه و دلیل و کسی که اونجا رو ساخته چون متفاوت بوده، ما باید بپرسیم که کی اینجا رو ساخته و چرا ساخته، چرا اونجا ساخته. پس من نمیتونم بگم من دارم طراحیش میکنم، من انگار دارم خودم رو باهاش وفق میدم. یعنی انگار همین قصه ها انقدر اهمیت پیدا میکنه اونجا تا تو هر خونه ای که میری شروع میکنن مثلا جان 200 سال پیش اینجا فلانی بوده، خونه فلانی بوده، این اتفاقات افتاده. خیلی جذابه، تو بخشی از خود تجربه هم میشه. و دنیای امروز، هژمونی امروز چیه؟ بله، روایت، بله، قصه. انگار ما از دوران بهترین قصه گو برنده است. از دوران بی قصگی و خوردن قصه هامون داریم به این میرسیم که منم قصه داشتم، الان دقیقاً کجام؟ اگر اینجام قصهش چیه و چرا اینجا؟ داریم از اون بی‌هویتیه، بی‌هویتی نبوده، میگیری. نسیان بوده. یعنی انگار ما یادمون رفته بوده. الان داریم تذکر، این چراغ‌ها، این اتفاقا همش از جنس تذکره. قصه داره، نکنه منم قصه دارم. مثلا یه اتفاق بامزه در مورد یکی از دوستان افتاد که رفت در مورد پدر بزرگش، یعنی یه علامت سوال شد که واقعا پدر بزرگ من کی بوده؟ خیلی سوال ساده‌ای. یعنی من کیم؟ بعد پدر بزرگم کی بوده؟ بعد رفت گشت و گشت و گشت و گشت، بعد رسید به یکی از بزرگترین اطباء مثلا دوران قاجار که شاید مثلا طب بهش مدیونه و میتونم بگم اون حس درونی که اون داره مثلا کاملا متفاوت میشه، زیر و رو میشه اصلا. حالا این نکته رو داری میگی، من دارم کلانتر بهش نگاه میکنم. داری در مورد یه نفر، در مورد پیشینه خانوادگیش میگی، در مورد یک خانه توی یک محله توی یک شهر صحبت میکنی. من ذهنم میره سمت این که اگر ما خودمون در مورد هویت ایرانیمون این پیگیری رو داشته باشیم، بریم گذشته خودمون رو عمیق‌تر بشناسیم، چقدر ماجرا برامون تغییر میکنه. ببین مهنوش در اصفهان که زندگی میکرد، خب طراحی لباس میکرده. اصلا دانشگاه هنر اصفهان در سوره بوده. سوره. من فکر میکنم یه بعضی از شهرهای ما دی ان ایشون انگار عجینه با هنر و اطلاع هنری. لباسهایی که طراحی میکرده از موتیف ها و نقش های کاخ ها بوده، به خصوص کاخ هایی که توسط مثلا آقا لطفی صورتگر شیرازی نقاشی شده بود. اینها رو چون لباساش استفاده میکنه و خب چند تا کالکشن مثلا حدود 10 سال پیش میده. دانشگاه پولیمودا یه اتفاقی میفته، فراخوانی میده مهنوش ایتالیا اپلای میکنه به خاطر همون طرح‌ها و بازآفرینی طرح‌های ایرانی روی لباس‌ها فول فاند میشه، میره اونجا. فاندش اینطوری میشه که میره اونجا و تیکه پارچه‌های خودش رو با خودش میبره، یعنی در کنار تحصیل تیکه پارچه‌هایی که بازطراحی نقوش کاخ‌های قدیمی ایرانی بوده رو میبره اونجا، میگه چیکارش بکنم؟ قابشون میکنه. به کجا میفروشه؟ کانسپت سولارهای فلوراس. نه درسش که تموم شد برگشت ایران. قشنگ یک چیزی که پوشیدنی بوده الان تبدیل به آرت ورک شده، الان به یک کسب و کار تبدیل شده. ما دیوار آویز، ما در واقع فرش کردن و جنس فرش داشتیم، ولی دیوار دیگه، یعنی انگار این دیوارگی دیوار رو ما در فرهنگ در معماری ایرانی با مقرنس و آینه‌کاری و گچبری می اومدیم لطیف میکردیم، سختیش رو میگرفتیم. دیگه اون دیوار نبوده، میشده در واقع یک لطف، یک هنر، یک پنجره، یک آینه خاص. نگاه کن توی نقشه خانه‌های تاریخی، به این خاطره که اتاق کوچیکه، مثلا ما در خانه شیرازی داریم اتاق کوچیکه، خیلی کوچیکه، ولی انقدر لطیفه به خاطر نقش‌های خاصش که اصلا حد نداره. آینه یک چیز آویزون کردنی نبوده، آینه حل میشده با دیوار، میشده بخشی از به قولی اون چیزمون، به قولی بخش دیوارمون.
در واقع بحث معاصریت و طراحی اینو میبره اونجا میکنه قاب و طرح‌های خانه‌های تاریخی رو برمیگردونه، یعنی برمیگرده ایران، شروع میکنه همون طرح‌ها رو قاب کردن و قاب‌های اتفاقا مدرن کردن و اتفاقا الان خونه‌های مدرن دارن از اون استفاده میکنن. یعنی انگار اون دیوار برگشته به ریشه دارن جدا اصلی میکنن خودش. میذارن رو قاباشون. یعنی قابای سفید، یعنی دیوارهای سفید لخت با قاب‌های در واقع سوزندوزی طرح ایرانی. یعنی طرح انگار مثلا 500 سال پیش طرح بوده، ما انگار معاصرش کردیم. خب یعنی معنی همون بازآفرینی که یا خودت داشتی مثلا بهش اشاره مثلا بچه‌ها دارن می‌کردی. آینه کاری میکنن مثل به سبک خانم فرمانفرمایان و این آینه کاری دوباره داره آینه کاری نکته قاب خیلی میشه. عجیب غریبه، چون قصه پشتش رو میدونی که بله. هنر چطوری شکل گرفته. دقیقاً. می اومده میشکسته، میگفتن خب باید اینو ما چیکار کنیم، این آینه های وارداتی شکسته شده رو تبدیلش میکنیم به ببین یه روایت اونه، یه روایت اینه که ما همه چیز رو انقدر راحت و یک دست، یعنی خودمون رو حاضر نبودیم انقدر سریح به قولی باش روبرو بشیم. اون مثل خودشیفتگی، ما ایرانی‌ها خودشیفتگی نداشتیم در فرهنگمون. یعنی انگار یکی از استعاره‌های شکستن آینه و آینه کاری و هنر آینه کاری ما این بوده که این فروتنی ایرانی هم بوده. یعنی تو فرهنگ ما خودمون رو مستقیما نمیدیدیم به اون شکل که بیام اونطوری چیزش بکنیم، با واسطه میدیدیم. البته حالا تو بحث چیزا، تو بحث آینه کاری به اون شکل و بعد انگار ما نور رو هم پخشش میکردیم تا اینکه یک زاویه ببینیم. مثلا این سواد ناقص من از این زاویه تا بهش فکر نکرده بودم، اینطوری نشیده بودم که ممکنه یک نکته فرهنگی پشتش باشه. چون قصه ای که ما شنیده بودیم همیشه این بوده یه کالای وارداتی بوده، ولی به خاطر اینکه مدل آوردنش مسیر دریایی خیلی روایتش به نظر من به ما نمیاد، به نظر شخص من به نظر روایت ما یعنی تو فرهنگ ایرانی دومون ما چیزی رو بی معنی بهش نمیپردازیم، یه معنی میگشتیم توی ما هم معنا بهش دادیم دیگه، یک ما چیزی روایت که بهش دادیم. ببین نه معنا هم حتی دادیم، یک چیزی که آسیب دیده بوده، شکسته بوده، باید دور ریخته میشده، حالا تبدیلش کردیم به یک چیزی که از نو بتونه برای خودش کاربرد داشته باشه، معنا داشته باشه، مفهوم داشته باشه. هر چی هست الان لطفه. یعنی ببین الان ما هر جای میریم مثلا لطف آینه کاری، اصلا هر کسی که نمیدونم تجربه اینو داشت غیر ایرانی بیاد واکنشاشون رو دیدی؟ همون 1/100 ثانیه اول که چشای اینطوری اصلا همون کافیه، اون لذتی که تو میبری از دیدن این لحظه کافیه. دقیقاً. آره من فکر میکنم طراحی هم یه مقولهش اینه که خب به تپ چجوری نگاش میکنیم دیگه، یه طرحواره رو چجوری میخوایم ببینیم و تعریفش بکنیم. من نکته خیلی برام جالبه همین قیمه. علی مجاهد رو نمیدونم میشه. بله. با علی بار نشسته بودیم صحبت می‌کردیم، گفت وقتی که ما رفتیم سمت طراحی قیمه.com شروع کردیم شهر به شهر، روستا به روستا تحقیق کردم. آره گشتن. ما یه لیست اولیه 40-50 تایی از انواع قیمه‌ای که تو ایران هر منطقه مدل خودشون با سبک و نمیدونم طعم خودشون با اون تنوع مزه‌ای که اهالی اون منطقه دلشون میخواست درست کردی. و حالا نشستیم اون لیست 40-50 تایی رو گذاشتیم جلومون، گفتیم 10-12 تاشو برمی‌داریم برای خودمون انتخاب میکنی. این تو تصور کن یک غذا. دقیقاً. حالا یه چیز جالب دیگه که به نظرم تو در منظر صحبتی که کردیم وجود داره، بعضی شهرهای ما اصلا مزه دارن. آره قشنگ شهرهای ما بو مزه همه با هم، یعنی ولی بعضی شهرها ما اینطوری نیستن. حالا نکته اینه که توی اون شهرها که اینطوری نیستن، اگر خیلی بخوایم عمیق بشیم تو موضوع غذا، معمولاً کار خیلی سخت شده و تقریبا میتونم بگم اذیت شدن. یعنی انگار توی پوزیشن کردنه باز برگشتن به این که ما چرا داشتیم یا چرا نداشتیم مهمه. نه الزاماً چون رشت این همه منو داره من باید رشت باشم، چون رشت اینه ماهی داره من باید ماهی داشته باشم، چون فلان جا اینو داره من هم مثلا در یزد باید اینو داشته باشم، در صورتی که قطعاً هر جایی که آب بوده. یه سری چیزای این شهرها هم هست که من هیچ جای دیگه ندیدم. مثلا تو خود رشت ما رفتیم یه جایی یه بستنی به ما دادن که بستنیه با آلو و لواشک و
یه سری چیزا بود که من مطمئنم اونو برداری بیاری تهران منفجر میشه، ولی تنها جایی که من تونستم بخورم تجربهش کنم اونجاه. یا مثال مثلا اسکمو فکر میکنم بهش میگن. آفرین. یا مثلا تو گلپایگان ما رفتیم یه بستنی سنتی بهمون دادن با بادوم شور بود. شده. اصلا یه ترکیب فوق‌العاده‌ای که هیچ جای دیگه غیر از اون تک مغازه که توی بازار بود نتونستم تجربهش کنم. اینا ببین خود این کشفه. خود این نکته که تو داری میگی از جنس کشف کردن. من فکر میکنم این کشف جزء قسمت‌هاییه که اصلا تجربه رو درونی میکنه و موقع است که به قولی میتونیم بگیم چارچوب پذیر نیست، فردیه، شخصیه، مال هر کس، مال خود، در واقع متعلق خودشه. چه جای خوبی فرود اومدیم. خوشحالم. بریم سمت جمع‌بندی. سوال اصلی برای من این بود که چه اتفاقی در این 10-15 سال اخیر افتاده که میتونیم بگیم صنعت مهمان نوازی، صنعت غذا و حتی صنعت گردشگری اینطور که به نظر میرسه داره یک اتفاقاتی رو تجربه میکنه که نوید این رو دادن بهمون میدن، قراره خیلی اتفاقات مهمی بشه مخصوصا برای آینده. با هم نشستیم گپ زدیم ببینیم این اتفاقات از چه جنسیه، زیرساختش چی بوده و متوجه شدیم نتیجه یک سلسله اتفاقاتیه که توی این 60 سال اخیر رخ داده تا به امروز رسیده و ما در این مسیر یک چیز درونی شده‌ای رو داریم تجربه میکنیم که شهر به شهر، محله به محله حتی ممکنه متفاوت باشه. دقیق تر شدیم ببینیم از چه چیزهایی الگو گرفته، الهام گرفته، چه چیزهایی درش تأثیر داشته و چه چیزهایی داره متمایزش میکنه. حالا توی این مسیر گفتگو در مورد تاریخچه بوتیک هتل‌ها، اینکه چه جریان‌هایی پشتش بوده صحبت به میون اومد، در مورد اینکه فضای گردشگری، صنعتی شدنش، تاریخچش تو ایران به چه صورت بوده، اون چیزی که وارداتی بوده خود خارجی ها داشتن مدیریتش میکردن، مصرف کنندش رو هم حتی خودشون داشتن وارد میکردن. بعد انقلاب چه اتفاقی رو تجربه کرده تا به جایی رسیده که هنرستان و دانشگاه هتلداری گفته عنوانش بود ساخته بشه تا یک سری نیروهای جدید رو با استانداردهای بومی شروع کنن تربیت کنن که دیگه اصول براشون اهمیت نداشته باشه، آدابدان باشن توی اون حوزه. در مورد این جزئیات با هم مفصل صحبت کردیم. اومدیم جلوتر دیدیم با توجه به خود زیست بوم هر منطقه ایران، با توجه به هویت فرهنگی هر شهر، تفاوتش با هم، ارتباطش با جغرافیا، با امکانات، با مواد اولیه‌ای که بوده، این تجربه های یگانه و خاصی شده که از هم متفاوتن. در مورد این صحبت کردیم میشه آیا این تجربه های متفاوت رو صادر کرد؟ حتی یه مثال خیلی جالبی زدی که لازم نیست این تجربه رو صادر کنیم، با این تفکر، با این مدل فکری میریم یک جا و یک چیز جدیدی رو خلق میکنیم. حالا برای مثالت خیلی داستان و روایت جالبی رو تعریف کردی از پارسیان هند که میرن عسل رو میگیرن و در نوشیدنی پادشاه حل میکنن و بهش میدن، میگن کار ما اینه، ما داریم یک چیزی رو که وجود داشته رو در یک چیزی حل میکنیم و یک چیز جدیدی رو به تحویل میدیم. موردی داشتیم در مورد اینکه توی طراحی چه اتفاق میفته، حتی مثال عینی زدی تجربه خودت در کاشان و شیراز، در مورد برگشت به هویت خودمون، به ریشه خودمون و امثال اینها صحبت کردیم. به نظرت چیزی از قلم افتاده؟ آخر رو برگردم به صورت اون نکته اولی که گفتی که الان کجاییم و این اتفاقی داره میفته، چی شده که الان ما اینجا قرار گرفتیم؟ پاسخ اینه که تمام این فرآیندهایی که در موردش صحبت کردیم ما رو متوجه خودمون کرد. متوجه اینه که چی داریم، اهل کجاییم و چرا اینجاییم، وگرنه دنبال یادگیری بیشتر نمی رفتیم. یعنی این امنیت که الان در خاطر خیلی از بچهای صنف ما وجود داره
از منظر هویت به قولی اون هاست، نه از منظر امنیت روانی یا اجتماعی که حاکمیت داره برشون میسازه، چون میدونیم که بسیار شکننده است. یک انگیزه از این جنس که ما خیلی راحت از بعد فرهنگی به اینجا نرسیدیم و یک شناختی از جنس این که چی میتونیم بکاریم برای بعدها، برای دیگران کاشتند و ما خوردیم، دقیقاً قراره که چی بکاریم و میوه خونه های تاریخی ما که چه اسمشو بذاریم بومگردی، چه اسمشو بذاریم بوتیک هتل، رستوران های مفهومی ما، رستوران های بومی ما، چه در تهران باشه چه در شیراز باشه که مثلا منوی شیرازی توسعه پیدا کرده، خیلی اتفاق جالبی. من اینو اصلا باش ما رستوران هایی داریم که فقط غذای شیرازی دارن و بی‌نظیرن. خانه پرهامی، رستوران دوسی، اینا فقط غذای شیرازی دارن و حتی بوشهر و منوی بوشهری، قهوه بوشهری. نه تنها الان میتونن بگن که کیان و از کجا اومدن، بلکه میتونن تصور بکنن که قراره کجا برن، چون میدونن کجان و میدونن اهل کجان، به این خاطره که با اشتیاق دارن برمیگردن شهرشون، چون میدونن که چه گوهری دستشونه، چون میدونن این گوهر دست غیر ایرانی باشه چی کار میکنه و چطوری قدرشو میدونه، چون با خبر شدن. پس به این خاطر انگار اون انگار اینجا همه چی داره روشن میشه، حتی تو این فضای شکننده ناامن، چون ما لازم نداریم که کسی دیگه بیاد برام چراغ روشن کنه. حداقل توی صنفمون تو این 10 سال ما به این باور رسیدیم که آنچه که داریم اون چیزیه که به دست ما رسید. نیمه پر لیوان ما اینه، ما با این همنشینی، با این محفلا، با هم صحبتی، هم سفرگی، هم داستانی میتونیم به همدلی برسیم. این همدلی شروع همه چیه. اتفاقا کوتاه میایم از هر آنجا که هستیم، میشیم برابر، میشیم پایدارم که بشیم، میشیم ماندگار. ما 2 سوال همیشگی داریم از همه مهمونان میپرسیم. اولی اینه که کوزی کورنرت کجاست؟ تو چه موقعیتی خلاق ترین نسخه خودت رو داری تجربه میکنی؟ قطعا صبح هاست برای من 2 نقطه است. یک بود به قولی شاید کلانتره که همیشه یک اتفاق، یک شاید نمیدونم اسمش مکاشفه میشه چی میشه، ولی همیشه در اوج تاریکی که به بنبست میخورم یه دفعه یه تکون، یک گشایشی رخ میده، گشایشی تو ذهن من اتفاق میفته و اوج واقعا خلاقیت و حرکت من توی مثلا فعالیت‌های خودم اونجاست. ولی روتینی که واقعا کوزی کورنر من و هر بار تلاش میکنم تکرارش بکنم به وقت صبح، من یه روتینی دارم. این روتین خیلی برام مهمه. جزئیات روتین چیه؟ معمولا ساعت مثلا 6 و 7 صبح خواب بیدار میشم، قهوه‌مو به قولی آسیاب میکنم، قهوه‌مو دم میکنم، معمولا یه کتابی دارم، یعنی کتابی خواهی رو دارم که دوره‌ای به قولی حالا تکرار میکنم یا به قولی این کتاب تمام شه کتاب بعدی رو شروع میکنم و توی اون ساعت به قولی با کیفیت منه و بعد از اون میتونم ابراز کنم، بنویسم. یه تقریبا 3 ساعتی طول میکشه، 3 ساعت تا 4 ساعت طول میکشه و توی این مدت تلاش میکنم خودم باشم، یعنی اصلا هیچ فضای مجازی، هیچ ورودی نداشته، هیچ ورودی نخواهم داشت جز مطالعه و اون مطلبی که دارم میخونم با فنجون قهوه‌ام در دستم و بعدش هم که معمولا یه نقطه هایی می نویسم. خیلی خوب، قربون. خیلی خوب، آفرین. سوال آخر، این گفتگو رو دوست داری به کی تقدیم کنی؟ پدر و مادرم خیلی اینجا هم باید بگم که خیلی دوست دارم اول به اونا بدم، بعدش هم به مهنوش. یکی داره که من اینجا نشستم یا اصلا در مورد این مباحث میتونم صحبت بکنم اینه که جرقه اصلی رو برای ورود به این صنعت پدر من توی ذهن من واقعا کاشتن. و قصه چیه؟ یه روزی من سوار راهنمایی بودم، یه تیکه کاغذی رو آورد خونه، گفتش یه دبیرستانی هست نام هتلداری ثبت نام می‌کنه، به نظر من آینده خوبی داره، به نظرم بد نیست بری. تو دهه 70 این تصور وجود نداشت. سال 78 پدر من این کار کرد. خودت هم اشاره داشتی دیگه، میگفتن کار خدماتی، نمیدونم طرف بره هتل کار کنه، حتی سرآشپز بودن. یعنی عیناً خانگستری که از خصوصیات پدر و مادر منه. خیلی دوست داشتن همیشه سفره پهن باشه و مهمون داشته باشیم و خیلی تلاش می‌کردیم. این ضمیر ناخودآگاه من همیشه حضور داشت. قطعاً جرقه اصلی که من اینجا نشستم این کارو کردم و اگر به قولی هر اتفاقی افتاده، اگر این جرقه نبود و اصلا چون که اول پدرم من روی من سرمایه‌گذاری کرد، به این فرصت رو داد که من خودم سرمایه‌گذاری کنم، چون به هر حال گفتم هنرستان خیلی هنرستان ارزونی تو اون دوران نبود. و بعدش هم مهنوش، واقعا توی این 8 سال
خیلی حامی من بود. یعنی تو شرایط مختلف زندگیمون، کاریمون و تصمیم‌هایی که من تونستم بگیرم، به خاطر که یه دفعه من از یک فضای امنی که مدیر هتل بودم برای خودم به تبع جایگاهی رو توی شهر کاشان داشتم و تصمیم بگیرم که تمام اونها رو رها بکنم و بیام روی موضوعاتی که اصلا وجود نداره یا اصلا دربارش اصلا کسی تعریفش نکرده متمرکز بشم و اصلا زندگی مشترکمون رو تحت تاثیر قرار بده. خیلی حامی بود. اگر این حمایت نبود اصلا باز اینجا نشسته بودم. یه حرفی میزنی باز دوباره اون کنجکاویه میزنه بیرون. وجود نداشته؟ عجیبه، ولی ما مهمان نوازی رو شاید به این شکلی که الان داریم دربارش اینقدر راحت صحبت میکنیم و شاید خیلی از شنونده ها و بیننده ها یه چیزی تداعی بشه تو ذهنشون، اصلا مهمان نوازی به این شکل مفهومش از بوده کسب و کار بیزینس مدل تعریفی نداشت. یعنی یا رستوران دار بودی یا کافه دار بودی یا هتل دار بودی. اینکه یک اصل فراتری که اتفاقاً کسب و کار باشه و اینها رو شاملش باشه، حتی در دانشگاه ما فکر کنم امسال تازه داره رشتهش ایجاد میشه، در صورتی که ما هاسپیتالیتی منیجمنت توی جای دیگه دنیا داریم، تو ایران نداشتیم. هتل داری داشتیم، یعنی هتل منیجمنت داشتیم یا مثلا توریسم منیجمنت داشتیم. و توی اون دوران من تصمیم گرفتم که نه تنها یعنی اول که تو بحث مشاوره کسب و کار وارد بشم. باز میدونی که ما بحث مشاوره در ایران خیلی حداقل توی صنف ما خیلی ریشه عجیبی نداره و الان که شرکت صرفا راه انداز قبلا بود، اصلا واژه‌ای به نام راه انداز هنوزم هست. و اینکه کسی بیاد انگار در مورد مسئله صحبت بکنه، یعنی برای کسی ماهی نگیره، ماهیگیری رو کمک بکنه که یه کسی که ایده‌ای داره یا میخواد اون کار رو پیش ببره پیدا بکنه یا شیوهش و منشش رو یاد بگیره و بعد روشش رو پیدا بکنه. الان باز سرنخو بگیرم. تو این مشاورهایی که میدی چقدر میبری سمت شخصی سازی کردن برای اون صاحب کسب و کار، کسب و کاری که قراره خلق بشه؟ زیاد. من چه چیزایی برات اهمیت داره توی این مسیر؟ چرا داری این کار میکنی؟ چرا داری پول برمیگردی به ریشه ها؟ آره، الان که واقعا چی شده، از کجا به این نتیجه رسیدی؟ چون ببین متاسفانه بعضی اوقات سوء برداشتی نسبت به هتل، رستوران و این کسب و کار وجود داره. از بیرون بسیار خوشمزه است، یه 2 تا 4 تا بیرون بکنیم و چه پولی دارن پارو میکنن و واقعا هم همینه. ما کش فلوی جالبی داریم، اما در صورتی که از پس ماجرا کمتر کسیه که مطلعه، آشپزخونه رو بشناسه، زنجیره تامین و پیچیدگیش رو، اون هم در امروزی که تورم و موضوعات مختلف روش داره تاثیرگذار میشه مطلع و باخبر باشه. چون به هر حال صنف ما و کاری که ما انجام میدیم، حالا به خصوص در حوزه تهیه غذا و آشپزی، انگار یک کارخونه به تمام معناست که چالش‌های تولید رو داره ولی از محاسن تولید هم تقریبا بدوره. چون شما چیزی رو نمیتونی انبار بکنی، غذا رو یا مواد اولیه رو به اندازه تولید نکرده باشی یا به تبع براش برنامه‌ریزی درست نداشته باشی، برات میشه هزینه، همیشه ضایعاتت. و این مسئله و غیر قابل انبارش بودن جایی که نتونی پرش بکنی و تمام اینها نیاز داره که انگار صبرت رو زیاد بکنی و کاملا این کاری که ما میکنیم مثل همون پرورش است، مثل همون باغبونی است، مراقبت میخواد. یعنی از مهمونت، از کسایی که باید کار میکنن و از جریان کسب و کارت از بود اقتصادیش دائما باید مراقبش باشی، چون خیلی در خطره. و این کسی که بتونه این پرورش رو و پروروندن رو بفهمه باید بدونه که با چه محیطی قراره کار بکنه، آمادش باشه. معمولا خیلی از سرمایه گذاری از این جنسه که من که اینجا رو ساختم، مثل این ساختمون که الان میتونم بفروشمش یا اجارهش بدم، خب چرا اینقدر زمان میبری که پول بسازه؟ وقت برامون خیلی مسئله است. خیلی عملی. امید رضا، واقعا ممنون ازت. گفتگوی خیلی دلچسب و شیرینی بود. کلی چیزای جالبی نظرم جلب شد، کلی نکات جالبی رو یاد گرفتم. ممنون که دعوتم رو قبول کردی به کوزی کورنر. خوشحالم کردی و مرسی از دعوتت و میزبانی واقعا بی‌نظیرت. همونطور که دارید میبینید این یه کار تیمی و کلی آدم برش زحمت کشید. ما در کوزی کورنر یک هدفی رو داریم.
اونم اینه که بتونیم این پروژه رو تبدیل به یه پروژه بین‌المللی کنیم. راستش رو بخواید کنجکاویم، مشتاقیم ببینیم چهره‌های شناخته شده غیر فارسی زبان کوزی کورنرشون چیه؟ فرآیند خلاقشون چه مدلیه؟ چطوری فکر میکنه؟ دوست داریم به واسطه بین‌المللی کردن کوزی کورنر فرهنگ ایرانی رو، هویت ایرانی رو صادر کنیم. بتونیم با چهره‌هایی که نگاهشون به ایران و ایرانی یک نگاه رسانه‌ای، یک نگاه چرک تاریک جنگ زده عقب مونده است عوض کنیم. تو این مسیر به کمک شما احتیاج داریم. با معرفی کردن کوزی کورنر به کسانی که فکر میکنید ممکنه این محتوا براشون جذاب و جالب باشه، به ما فضا و فرصت این رو میدید که جامعه مخاطبمون رو توسعه بدیم و با بزرگتر شدن این خانواده قدرت رسانه‌ای رو پیدا کنید که بتونیم از چهره‌های غیر فارسی زبان هم در کوزی کورنر دعوت کنیم. مراقب خودت باش، به زودی میبینمت.